محسن شاهینی عزیز، خیلی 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 خوشحالم که اومدی اینجا. خیلی منتظر بودیم باهات صحبت بکنیم. اتفاقا تو فکرم بود گذاشته بودمت بگم اپیزودایی یکم کاروبارمون بگیره و اینا بعدم بگم بیای، ولی دیگه شرایط طوری فراهم شد که دیگه امروز داریم همدیگه رو میبینیم و خیلی خوشحالم از اینکه امروز اومدی اینجا. نه مرسی که اومدم. راستش بخوای دنیای من یه جوری بود که اصلا وقتی سیاوش اومد توی شرکت ما تاپ هات، سیاوش اولین ایرانی بود. فکرش که مثلا ما تو تاپ هات وقتی سیاوش اومد حدودا مثلا 350 تا امپلویر داشته بودیم. مثلا شما حساب کنید تورنتو که چقدر ایرانی زیاده. بعد ولی سیاوش اولین ایرانی بود که ما هایر کردیم که من انقدر اگزایتد بودم که مثلا باش مسابقه کردم اینا. و وقتی که با سیاوش آشنا شدم دیگه رفتم مثلا بعد از طریق اون با تو آشنا شدم و با محسن و بقیه و کلا یکم فهمیدم که واقعا ایرانی‌ها خیلی دارن کار زیادی میکنن. چون موقعی که ما اومدیم تو کانادا حالا اینجوری شروع هم کردیم کلا برگشتیم رفتیم به سر موزه، ولی مثلا من اومدم سال 2005 که اومدم اصلا نمیتونستم مثلا شما ایرانی ببینید تو این کارهای استارتاپ و اینا. برای همین من اصلا دیگه چیزم شد که مثلا برم کلا مثلا جور بشم با مثلا کانادایی‌ها تو یکم یاد بگیرم استارتاپ و اینا. و از اون وقت بعد دیگه مثلا پشت من برنگشتم نگاه کنم مثلا به رفقا و اینا تا اینکه سیاوش اومد. میخوام بگم یعنی وقتی که شنیدم پادکست رو داری خیلی برام جالب بود و اینا. خلاصه مارتین هم اینو گفت که چقدر جدیدن ایرانی‌ها مثلا توی کار تک و اینا زیاد شدن، ولی خب مسلماً یک کشور دیگه است. خب برای توی کشور دیگه بودن آدماش کمتره مثلا ایرانی بخواد اونجا باشه. ولی مگر اینطور نبود که قبلا هم بودن؟ یعنی ایرانی‌ها مثلا به هر حال اسمشون همیشه میچرخید. مثلا پیر امیدیار ایبی بود، نمیدونم برات دارا خسروشاهی تو زمانی که تو اکسپیدیا بود قبل از اینکه بره اوبر بود، نمیدونم آرش توی دراپ باکس بود. یعنی کلا مثلا اسم ایرانی و تک با هم یه جورایی گره خورده بود به هر حال تا حدودی. ولی فکر می‌کنی دلیلش چیه؟ فکر می‌کنی دلیلش مهاجرت زیاده؟ فکر میکنی دلیلش تک دوباره یه مقداری الان بیشتر شده؟ ببین من نمیدونم این حالا که میگیرم بهش فکر میکنم فرضیه شاید خیلی پخته نباشه. من فکر میکنم دو نوع تو نسل ما تو ایرانیا دو نوع به قول معروف انترپرنور هستن. یه سری انترپرنور هستن مثل شاید نسل سیاوش و شاید خودت و اینا که شما تو محیط انترپرنورشیپ مثلا بزرگ شدی. من فکر میکنم مثلا تو خودت مثلا تو هم ایران خیلی استارتاپ اینا کار کردی اینا و شاید نقطه شرایط فرهنگی و اینا بوده. ولی یه سری هستن که مثلا نسل من و مارتین، مثلا من خودم از بچه شاهرودم، شهرستان خیلی کوچیکیه. خب ما اصلا تو محیط مثلا استارتاپی رو ما نهایت این که مثلا یاد گرفتیم از تکونیم که مثلا بریم دانشگاه شریف، دانشگاه تهران و اینا، مثلا تازه بریم مثلا یکم چشمون رو باز کنیم به این که مثلا واقعا کار بزرگی که میشه کرد چی هست و اینا. بعد از اونجا یهو اومدیم تو کانادا. خب مثلا من کانکشن من با آدمای موفقی ایران هیچ وقت تو ایران شکل نگرفت. مثلا من تو ایران آدم موفق سیاستمدارا بودن مثلا دیگه نهایت اینا بودن. مثلا نمیدونستم مثلا شاید مثلا سی او مثلا شرکت ایرانی کیا هستن، مثلا یا آدم موفقی که تو ایران هستن یا اینجا اومدن موفق شدن خیلی مثلا یه سری بودن حالا تو این ایمیل ها که رد و بدل میشد تو گوگل کردستانی اینا مثلا بودم، ولی خسروشاهی و اینا رو مثلا نمیشناختم. امید پیر امید ورنر مثلا نمیشناختم تا وقتی اومدم اینجا. من فکر می‌کنم یکیش به خاطر اینه که شاید یک نسلی مثل ما که بعد از انقلاب به دنیا اومدن توی محیط کاملا غیر تک رشد کردن و دیسکانکت شدن و بعد یه هوی مثلا حالا دیسکاور کردم. چند سالته محسن؟ من خب نسل انقلابم چه سال 57 زمانی که انقلاب میشد من فکر کنم پدر مادرم دست به کار شدن و بعد از سال 58 به دنیا اومدم. آره. اوکی. بعد چند وقت اومدی کانادا؟ سال 2005 16 سال میشه. و ایران خیلی بودی نبودی؟ ایران تا حدی بودم که دیگه میتونستم باشم. از این بابت که از شهرستان رفتم دانشگاه امیرکبیر و تهران بودم از سال 76 تا 84 8 سال. بیشتر تو اکادمی چند تا کار کردم تو ایران خودرو و سایران و چند تا استارتاپ اینجوری کار مهندسی کردم، ولی
دیگه بعدش اومدم اینجا. ببین من توی ایران قبول دارم کاملا حرفتو که اصلا ایران اون کالچر انترپرنورشیپ رو خیلی ترویج ندادن توش. حالا درسته که شاید حتی به یه دید دیگه نگاه میشه کرد، مثلا نگاه کرد کفش ملی رو داریم، نمیدونم بستنی میهن رو داریم، ولی خب نسبتش اصلا غیره. یعنی اصلا همین که ما تک و توک داریم اسم میبریم خودش خیلیه که نشون میده خیلی کمه. منتهای مراتب مثلا یه سری شرکت هایی هم بودن که از قدیم، ولی چون شاید جنبه انترپرایز و بی تو بی و اینا داشتن ما خیلی نشیده بودیم. مثلا همکاران سیستم و شرکت های این تیپی هم ما داشتیم که من مثلا مدیر عاملش دوست صمیمی پدر خودم بودن و مثلا شرکت های واقعا بزرگی بودن و خیلی هاشون هم مثلا کسایی بودن که خارج از ایران تحصیل کرده بودن و بعداً برگشته بودن ایران. شاید این تیپ شرکت ها رو داشتیم، ولی هنوز دنیای انترپرنورشیپ، چون یه داستانی که داره اتفاق میفته اینه که خب به هر حال یه مقداری ران کردن استارتاپ هم الان هر کاری بخوای بکنی به تک گره خورده. یعنی واقعا بخوای چلو کبابی هم بزنی به هر حال باید یه CRM ستاپ بکنی، به هر حال باید برای اون تمام این جنبه‌های تک استارتاپشو داره. حالا شاید اون جنبه اسکیل کردن رو نداشته باشه که بخوای به عنوان سرویس بخوای ارائهش بدی و بخوای به تعداد آدمات اضافه نکنی ولی بیزنست بتونه رشد بکنه. ولی شاید یکی از دلایلش همینه. یعنی به نظر من یکی از دلایلش شاید همینه که آدمای خیلی خیلی زیادی برای اینکه بخوان کارهای روزمرهشون هم بکنن دیگر مجبور شدن. یعنی تو بانک هم کار بکنی، تو هر جایی هم کار بکنی، دیگه برای یواش یواش دیگه با ایمیل و کامپیوتر که سر کار داشته باشی احتمالاً یه چند تا تول و اسلک و اینا هم تنگش و اینا داری و یواش یواش آماده میشی، ذهنت آماده میشه که اوکی اینو بیام بس کنم اینجوری میشه، خب اون کارم اینجوری بکنم که اینجوری میشه. چون یواش یواش به نظر من ما الان توی استیجی نیستیم که خیلی تک انترپرنور به معنای اون دیولپر برنامه نویسه که شبا میشه کد میزد و یه چیزی ساخته داریم. بیشتر شده جنبه اون افرادی که میتونن خیلی جنرالیستن، از همه چی یه ایده‌ای دارن و حالا میتونن این داتا رو به هم وصل کنن. من اگر اینو وصل کنم به این، یعنی الان داریم این نوکد کامیونیتی رو داریم میبینیم دیگه. یعنی مثلا شاید خیلی از آدما فقط با زاپیر و بابل و اینا تونستن این سری سرویس درست کنن بدون اینکه اصلا توی اون دنیای انترپرنورشیپ باشن. شاید یکی از دلایلش اصلا همینه. خب اون که اینجا هم هست، رایت؟ میخوام بگم این دلیلی که میگی مختص ایران نیست و همینجا هم همینجوری بوده دیگه. یعنی الان همه دیگه با اپلیکیشن رو پیدا میکنن، میدونن چی درد چیه، مشکل چیه و تکنولوژی رو میزنن بهش و انترپرنور میشن. من داشتم به اون سوال رو جواب میدادم که چرا گفتی قبلش که چرا مثلا مارتینو یا من مثلا فهمی کردیم ما تک بچه ایرانی تو تک نیستن. من فهم میکنم دیسکانکتی که اونجا بود به این خاطر کم شرایط فرهنگی که کی اونجا بزرگ شد. مثلا ما یک مشکل هم دیگه، حالا من نمیدونم این ربط داره به این چیزی که تو گفتی داره، ولی مثلا اینایی که تو گفتی، اینایی که تو ایران بودن و یا برگشتن از خارج تو ایران کار بزرگی میکنن تو همون تهران و یا تو ایران، پلتفرم نداشتن که educate کنن کسی رو، کسی یاد نمیگرفت چیزی ازشون. مثلا بازم یک دلیلی که اینجا مثلا خیلی سریع آدم‌ها یاد میگیرن اینه که پلتفرم های مثلا هکر نیوز، یادم هکر نیوز مثلا چیزی بود که مثلا من اومدم اینجا خیلی میخوندم، حالا الان کمتر میخونم، ولی یادمه که خیلی نگاه میکنیم چقدر دیسکاشن هایی بود که ایده های زیاد میداد. ولی خب به زبان فارسی ما نمیدونم دیگه شاید وقتی ما رفتم پیدا شد، ولی اون پلتفرم هایی که آدمایی که تک بلدن و اینو برن شیر کنن اوپنلی با هم بحث کنن، فهم میکنم که من نمیشناختم تا زمان زیادی. آره ببین من تیکه اولام منظورم این بود که کلا اصلا انترپرنورشیپ چه در ایران چه در دنیا الان انقدر زیاد شده که خب به هر حال شامل ایرانی‌ها میشه. الان که مهاجرت خب مسلماً خیلی زیاد شده، ولی من همیشه من موقعی که به دنیا آمدم و توی خونه معمولی ایرانی هم بودم، ولی خیلی از این چیزا دور نبودم. حالا نمیدونم بر اساس علاقه است، یعنی ما هم توی ایران بودیم هکر نیوز میخوندیم، ما هم ایران بودیم تک کرانچ میخوندیم. به نظر من تو میگم همون میگم یه اختلاف فرهنگی تو ایران خب بعضیا میگن چرا احمدی نژاد رئیس جمهور شده، حتما تقلب شده. من همیشه اینو میگم که اینایی که اینجوری فهم میکنن چون فیلتر شدن. مثلا ما همه فهم میکنیم تو اون شرایط همه میدونن حقیقت چیه، ولی واقعا اینجوری نیست. میخوام بگم یعنی واقعا مثلا تو میگی من خودم کامپیوتر تا سن 20
من دانشگاه که اومدم، حتی دانشگاه که اومدم بعد میرفتیم تو کامپیوتر لب مثلا وقت میگرفتیم. مثلا من دسترسی به کامپیوتر نداشتم، مثلا حساب کنم سن مثلا 24. من اولین لپتاپم اون وقت اینجا خریدم. یعنی من ایران که بودم اصلا بودجه نداشتم که لپتاپ بخرم. سال مثلا 2005 مثلا شاید مثلا تو موقع داشته باشی. من میخوام بگم یعنی یه سری آدما هستن که تو شرایط اصلا بزرگ نمیشن که تو تکنولوژی دسترسی داشته باشن و خیلی هم حالا ما تو ایران چیز خوبی که داره به نظر من، حالا ادویکیشن خیلی خوب بوده، یعنی یه شرایطی بوده که مثلا آدما با هر زمینه مادی تونستن برن دانشگاه خوب مثلا دسترسی داشته باشن به ادویکیشن خوب. و من همیشه فکر می‌کنم مثلا این چیزی بوده که مثلا ما خیلی خوب دانشگاه خوب بودیم، اما میدونن. ولی متاسفانه باز گپی همیشه بوده بین بچهای، با اینکه با یک نسل هستیم ولی یه نسلی هستن که دسترسی داشتن به تکنولوژی اطلاعات، یه نسل بودن که دسترسی زیادی نداشتن. ببین من فکر میکنم یکی از دلایل دیگه‌ش هم، چون مثلا من باز خودمو که نگاه میکنم که چی شد من به این قضیه علاقه شدم، یه موردی که گفتی خب قبول دارم، خب من زودم اکسپوز شدم به این قضیه، ولی طوری که اکسپوز شدم خیلی طور خاصی هم اکسپوز نشدم. من یادمه اولین باری که شاید با کامپیوتر و اینا آشنا شدم رفتم شرکت پدرم، اون موقع هنوز ویندوز 95 و اینا نه، ویندوز 3.1 بود و یه شرکت حسابرسی بود که خب مسلما همش با کامپیوتر پرینتر و اینا داشتن کار میکردن. تازه داشتم پرینتر کار بود دیگه. من مثلا احتمالاً میشه برای سال 97 96 97 1997 منظورم، یعنی با این حساب گوگل 98 اومده. شاید حتی بیشتر، شاید 95 حتی، چون من یادم دیگه من تقریبا موقعی که گوگل اومد و مودم اومد واسه شدیم من تقریبا دیگه یه مچوریتی تو کار با کامپیوتر داشتم. ولی من اولین بار رفتم شرکت پدرم، اونا هم تازه شرکت خیلی سنتی بودن، یعنی با اینکه این فقط کامپیوتر استفاده پرینت بگیرن، یعنی بعدش دیگه باید با خودکار میشستن و همه ادیتور رو کاغذ خودشون میکردن و دوباره باید میدادن منشی، دوباره منشی ریرایت میکرد و دوباره باید پرینت میکردن و دوباره از لاک باید میگرفتن. ولی من یادم اون موقع NC بود روی تمام کامپیوترها، تقریبا کامپیوترها همه 3 تا بازی داشت، یه دونه پرینس رو داشتن، یه دونه دوم داشتن، یه دونه هم ولف رو داشتن. و من اصلا از اونجا شروع شد و ببین و از اینجا به بعدش دیگه اتفاقاتی که حداقل برای شخص من افتاد، این من بودم که رفتم توش، یعنی حالت پوش نبود، مثل پوش نوتیفیکیشن هست که اون میاد. بیشتر از اینجا به بعدش منم دیگه بین بقیه آدما همونقدر اکسس داشتم، همونقدر دسترسی داشتم، همونقدر علاقه داشتم. یعنی خیلی هم اینجوری نبود که مثلا بگم تو خانواده ما مثلا کامپیوتر داشتیم و نمیدونم مثلا مجله میومد توش. نه، منم همینطوری. البته یه پسرعمه داشتم که خیلی برنامه‌نویس قهاری بود و توی این کارا بود. شاید خب یک دلیلش هم اینه که من از اونجا خیلی آشنا شدم، ولی آشنایی منم این همه بچه‌ها مثلا با برنامه‌نویسی که علاقه من نشدم. منم یه درایوی بوده مثلا که تو وقتی کامپیوتر دیدی یک مگنتی بوده مثلا تو رو کشیده. مثلا من اولین سافری که خیلی بهش علاقه من شدم توی استودیو مکس بود که اونجا رفتم کتاباشو خریدم و شروع کردم یه مدلی مثلا یه چیز کروی ساختن و نور رفلکشن روش بنداز و دیگه از اینجا به بعدش دیگه من بودم. دیگه از اینجا به بعدش NC سافر خیلی ساده و بیسیکی بود، ولی دیگه من دنبال این بودم که F1 رو بزنم چی میشه، F2 رو بزنم چی میشه، F3 رو، یعنی دیگه من بودم که دیگه دایسکتش می‌کردم. یادم اون موقع رو کامپیوتر، بعد تو کامپیوتر با مثلا آتاریون هم داشتم، میکروم داشتم، با اونم بزرگ شدیم. من روندم آتاری بود، بعد میکرو بود دیگه. سگا اینا دیگه اسکیپ شد دیگه. من دیگه سگا پلی استیشن اینا رو دیگه با خونه برای بچه بازی می‌کردم دیگه. بازی مورد علاقه من مورتال کامبته. ولی یادت مثلا یه دوره‌ای هم که اون موقع کامپیوتر که داشت بوت میشد میومد بالا، یادم یه دکمه میزدی، نه دکمه اسکیپ دیلیت میزدی، میرفت توی منوی که تو می‌تونستی تمام آبی رنگش هم آبی به بک‌گراندش که اونجا بعد پرایمری ستینگ‌های مثلا هارد ست کنی. آفرین، دقیقاً. خوب یادته. خب همینا رو دیگه منظورم اینه که اینا از جایی به من نگفتن که آقا برو یه ستینگ و یه منوی هست. یه چیز ساده‌ای بود که دیگه بیشتر از 20 تا دکمه نداشت. من دیگه داشتم پدر این دکمه رو در می‌آوردم، یعنی دیگه به عنوان بازی. درسته. ببین برای اینکه تکنولوژی مگنت داشته باشه تو باید حداقل یک دیوایس داشته باشی، این مینیممشه. خب من نه میکرو بازی کردم نه آتاری داشتم. من مثلا آتارینو رو میشنیدم بعد دوستام مثلا میگفتن بیا خونه آتاری بازی کنه اینا. مثلا گهگاهی مثلا من مامانم اینا اجازه میدادن برو خونه دوستام مثلا آتاری بازی کن. بعد میرفتیم اونجا، کلی رفیقا میومدن مثلا یه دقیقه بعد بازی میکردی تا نوبت تموم میشد.
واقعا میخوام بگم یعنی من با اتصالم با دنیای دیجیتال، یعنی واقعا به معنای کلمه دیجیتال. من خب تکنولوژی رو حساب کنیم، مثلا من مکانیکال انجینیرینگ خوندم تو ایران، من مثلا با اتومبیل، اتومکانیک مثلا رفتم مگا موتور کار کردم، من تو اونا اکسپوز شدم، دسترسی داشتم به اون همه اقسام دیوایس و اینا که بخوام فکر مثلا پرابلم سولوینگ رو دیولپ کنم. ولی فکر دیجیتال کردن که فکر کنی مثلا چطور میتونی تو مثلا یه سرکت بسازی یا یه چیزی رو بسازی که به صورت دیجیتالی ویرچوال یه کاری رو انجام بده، برای این مفهوم برای من فقط در حد یک رویا مثلا میشنیدم که این کامپیوتر رو نگاه میکنم، بازی رو نگاه میکردم، مثلا دوستان میگن آره میری آتاری بازی میکنی، مثلا این حرکت بعد مثلا میدیدم میومدم مثلا تو پارک اینا میدیدم کاری بعضیا کلوپ و اینا موقع مد بود، بعد خود میرفتم مثلا تو کلوب، ولی میخوام بگم من بودجه نداشتم که برم تو کلوب حتی بازی کنم، میرفتم فقط نگاه میکردم. و همیشه برای من مثلا این یه چیزی بود که کاش من یک هندل رو داشتم که مثلا باز میزدم اینو میزدم چه کدوم ور میره. یه سری میخوام بگم اینجوری هست. حالا من شاید بین انترپرنور ایرانی شاید مثلا نمونه کلاسیک نباشم که شاید تو مثلا مسابقه کردی باشن، من بقیه هم نمیدونم، ولی میخوام بگم من شخص خود من وقتی اومدم اینجا اصلا احساس کردم اینجا دنیای دیگه ایه. واقعا احساس کردم اینجا واقعا یک دنیای دیگه ای اصلا که من تالش اکسپوز نشدم تو ایران. و میگم بیشترشم به خاطر همون به نظر من چیز طبقاتی که وجود داشت تو ایران. آره میدونم چی میگی. من همون بچه هم که منوی تلویزیونم باید همه منوهاشو در میآوردم، با برایتنس هم باید بازی میکردم، با کانتراست هم بازی میکردم. این کراسیتی تو هر چیزی بود، یعنی فقط توی کامپیوتر نبود. دیجیتال آره میخوام بگم یعنی فقط کامپیوتر نبود، یعنی حتی چیزای غیر دیجیتال هم باش علاقه نشون. و من اولین سوالی که همیشه تو ذهنم میاد هر چی میبینم اینو چطوری ساختن. یعنی مثلا من لیوانر هم میبینم و یکی از برنامه‌های مورد علاقه‌ام این یه برنامه‌ای بود دیسکاوری چنل نشون میداد، تو ایران نگاه می‌کردیم how it's made، یه همچین چیزی بود که راجع به اینکه پیچ و مهره رو چجوری می‌سازن، مثلا اون دره رو چجوری می‌سازن. من علاقه‌ام همیشه همین بود. اتفاقا یه نوستالژی هم بگم، الان نتفلیکس یه برنامه داره های اسکور که برمیگرده به این بازی که اصلا شرکت‌های آتاری اونا چجوری فاوند شدن، نینتندو چجوری فاوند شدن، اصلا دومو چجوری ساختن و خیلی جالب بود. یعنی اصلا همون موقع برای من جالب که این بازی کامپیوتر چجوری می‌ساختن خیلی هم جالب بود. مثلا تو سوپر ماریو رو اینا رو اگه نگاه می‌کردی، مثلا اگه الان دقت هم بکنی، چون توی اون کارتریج یه مموری خیلی لیمیتدی داشت و محدودی داشته بخوای توش مثلا بازی بخوای لود بکنی و اینا. مثلا ابره همون کوه است ولی روتیتش کردن، رنگش رو عوض کردن گذاشتن تو بک‌گراند، میدونی، یعنی همون آبجکت ها هی ریپیت شده که آره دقیقاً خیلی فایل رو جلو نگیره. یا یکی از اتفاقات آره خیلی از این اتفاق من اینا رو یواش یواش که دیگه و نکتهش بعد سوال بداره مثلا میخواد این چجوری اینجا جا میشه اصلا دقیقاً و نکتهش اصلا دقیقاً همینه. بعد تو به فرست پرینسیپلز میرسی، یعنی اینکه تو وقتی بازی رو نگاه میکنی بازی خیلی پیچیده است، میدونی این همه دکمه میزنی میره چپ میره راست میاد بالا، ولی وقتی شروع میکنی دایسک کردنش که میبینی این ابره یه فایل پی ان جی یا جی پی یا یه فایل وکتوره یا هر چیزی که هست که اینو اینوریش کردن اونو اینوریش کردن و بعد تو یواش یواش میبینی تمام این کامپوننت ها خیلی کامپوننت های بیسیک و ساده این کنار هم که میذاری یه چیز قوله بیابونی در میاد، یه چیز خیلی عجیبیه. مثلا دلوژنه دلوژنه که ما میبینیم. اتفاقا فهمیدن این کانسپت ساده که هر چیزی رو اگه دایسک کنی خیلی مشکلای ساده و پرابلمای ساده یا خیلی سولوشنای ساده یه ولی کنار هم میذاری، این باعث شد که دیگه ترس من بریزه. یعنی تو الان من بگو یه برو بزرگترین کمپانی دنیا رو هم بساز، من دیگه ترسم ریخته. اینا تشکیل شده از یک سری المنت ساده است. هر چیزی که میخواد باشه. منم یه لحظه‌ای هست تو زندگی که آدم واقعا ترست میریزه، یهو دیگه اورول نیستی وقتی نگاه میکنین همه چیزا رو. میدونم دقیقاً منم حسیبم دست یه موقعی بود که وقتی ولی میگم باز اینجا اومدم کانادا یه لحظه‌ای به نقطه‌ای رسیدم که فهمیدم، احساس کردم که من literally من میتونم هر مشکلی تو دنیا رو حل کنم. تنها چیزی که من نیاز دارم زمانه. من فقط زمان میخوام با یک بیسیک تولز، یعنی اگه اون دو بیسیک تولز داشته باشی زمان داشته واقعا میتونی هر مشکلی رو حل کنی. به قولتون به اون کانفیدنس میرسی، اون اعتماد به نفس رو به دست میده. آره راست میگی. وقتی اون کامپیوتر رو نگاه میکردم اون موقع برای من همین سوال بود همیشه که میگفتم مثلا این کارتون چجوری ساخته میشه. حتی کارتونی که نگاه میکردیم یادته مثلا این واقعا کی این همه رو مثلا چجوری ساخته، این چجوری حرکت میکنه این کارتون. بعد مثلا اون چیزا مثلا چیزای ساده بود که میرفتی، من بابام تو کتابخونه بود میرفتی این دورگردون بود میچرخوندی،
یه نقاشی می‌ذاشتن اونجا میچرخوندم دیدی این وسیله بعد این حرکت نمایش متحرک موشن پیکچر بعد اون رو نگاه میکنه مثلا کم کم دستت میاد که مثلا یه سری چیزا گرفتن درست کردن فقط این سری حرکت میکنه. آره کیوریوسیتی و بچه‌ها رو اگه از اون موقع بهش توضیح بدیم کم کم. آره و من هنوز مثلا من الان که شرکتمون داره بزرگتر میشه و دیگه حالا شاید و به خاطر نوع شرکت که حالت لینیر نیست، یعنی مثلا یه وبسایت نیست که بگی تو بساز بعد بده دیولپر بعد کد کنه بعد، یعنی کلی دوباره کامپوننت داره. حالا چیزی که خیلی الان جدیدن علاقه من شدم کریتیو پروسسه و دارم سعی میکنم این کریتیو پروسس رو کمتر از دنیای تک فکر کنم شاید بشه یاد گرفت، ولی میشه از مثلا چجوری فیلم میسازن، چجوری ماشین میسازن و من الان خیلی توی این دنیا بیشتر رفتم برای اینکه بتونم لرنینگ های اونا رو یاد بگیرم. چون فیلم چون مدل هالیوود خیلی مدل باحالیه. مدل مثلا ما این همه فاندینگ میگیریم ولی مثلا 4 سال طول میکشه. بعد اینجوریه که چجوری اینا فاندینگ میگیرن 1.5 سال فیلم میسازن، سری دلیور میکنن میره رو سینما و انقدرم حرفه‌ایه. و بعد دیدم مدل اصلا هالیوود، اصلا دلیلی که همه تو هالیوودن اینه که اونجا خیلی حالت، یعنی این اتفاقی که الان داره تو دنیای تک میفته که داره همه چی آن دیمند میشه و از این فایور و از این تولای فریلنس میتونی استفاده، تاپ تل میتونی استفاده کنی و حالا اوبر یه مدل دیگه آن دیمند بودنش و اینی که سلف خودت برای خودت کار بکنی. منتهای مراتب این مدل تو هالیوود سالها بوده داشته تو لول خیلی حرفه‌ای اتفاق میفته، یعنی اونجا کلی کارگردان هست، کلی نویسنده هست، کلی بازیگر هست و وقتی یه پروژه به وجود میاد تو زنگ میزنی سریع یه کارگردان استخدام میکنی، سریع 2 تا پراجکت منیجر میگیری، 2 تا نور میگیری، در صورتی که هنوز تو دنیای تک، البته دنیای تک هم به نظر من داره به این سمت میره و کار درستی هم هست. الان یواش یواش داره اینطوری میشه، یعنی ما الان داریم میبینیم که خودمونم کمتر دیگه داریم تو اون پروسس ترادیشنال هایرینگ میریم، داریم از تاپ تل آدم میگیریم بیشتر سریعتر، یعنی حالت این که کانترکت ولی اون کانترکت هایی که داری انجام میدی ریلیشن هم باشون میسازی، یعنی دیگه باشون پروژه های بعدی رو انجام میدی. واسه همینه که مثلا فیلم های هالیوودی لزوما یه کارگردان همیشه با یه سری بازیگر نیست که بگی اینا دیگه با هم یه تیمن دارن همیشه با هم این کارو میکنن. توی حالت های پروفشنال آن دیمند دقیقاً پلاگ اند پلی این کارا رو دارن انجام میدن. و من دیگه رفتم سر این که خب اینا حالا چطوری اینقدر سریع پروژه رو دلیور میکنن؟ چرا مثلا ما فاندینگ میگیریم باید مثلا 5 سال 6 سال طول بکشه، آدم هر کن بدو بده بسازه، نشد بده بره دوباره بعدن یکی دیگه بسازیم. و یواش یواش فهمیدم که مثلا حتی بنز، مثلا من الان بنز و بی ام دبلیو رو نگاه کردم که چجوری ماشین میسازن، تمام پروسس های اینا اینطوریه که سریع هایرینگ ها انجام میشه و این آدما اویلیبلن، یعنی مثلا تو میتونی زنگ بزنی به 10 نفر نویسنده. ولی مثلا منبع مثلا موشن پیکچری که گفتم، مثلا ماشین رو واقعا روی کاغذ اسکچ میکنن و بعد کلیش رو با خمیر ماشین رو میسازن و بعد دیجیتالش میکنن، یعنی پروسسورشون ماشینا رو میبینی میترسی و میگی من که نمیتونم ماشین بسازم. ولی وقتی میبینی از یه نقاشی شروع میشه، بعد یارو اومده با کلی درستش کرده، بعد اینا رو مدل میکنن، میگی چه پروسه غیر پیچیده‌ای، ولی خب مجموعش خیلی جذاب داره در میاد. میتونم خب چالنجت کنم رو اون قضیه که میگی که پلاگ اند پلی تو استارتاپ مخصوصا فکر نمی‌کنی مثلا توی سینما، حالا هالیوود یا حتی اتومبیل، صنعت خودرو، فرق بزرگی که اونا دارن با مثلا استارتاپ اینه که تو استارتاپ فاوندرها هنوز دارن فکر میکنن اصلا پروسسشون چی هست، پروداکت مارکتشون چی هست، خب و خیلی چیزا اصلا استابلیش نشده. ولی مثلا شرکتشون مثلا حالا صنعت مثلا خودروسازی یا صنعت فیلمسازی ویژن مشخصه، یعنی آدم، یعنی پیدا کردن یه ایجنت یا یه نفری که اون کار رو درست انجام بده خیلی ساده است، چون پرابلم کاملا دیفینیشن شده، پرابلم تعریف شده، سالهاست تعریف شده و خیلی آدما هم توی اون کار مستر کردن و برای خودشون برند درست کردن. ولی من فکر می‌کنم مشکلی که تجربه من حد توی تاپ هات شکل قبلیم بود و خود من چون خیلی اون موقع که تاپ هات رو شروع کرده بودیم برام جالب بود که مثلا تا چقدر ما آفشور کنیم این مثلا پروداکتمون و اون موقع هم شاید چیزا عوض شده یکم، ولی یادم مثلا 2009 2010 که ما شروع کردیم یادمه که من به این نتیجه رسیدم که این یه رسیپی فیلیره. اگه آدم بخواد توی استارتاپش مشکل اصلیش که پروداکتشه رو
بده به یه نفر دیگه براش حل کنه. خب من یعنی خودم کتاب زیاد خوندم ببینم که شرکت موفق مثلا خب نمونه خیلی چیزش که کلاسیک استیو جابز هستش که همیشه میگه یک پادکستی داره، پادکست که نه، یک سخنرانی داره که توش میگه که خیلی کریتیسایز میکنه، نقد میکنه کانسالتنت‌ها رو. میگه کانسالتنت‌ها کسایی که خودشون تنبلن، نمیخوان مشکلشون حل کنن، میگن پول میدیم نفر مشکلمون حل کنه. خب من میخوام بگم من هنوز حالا برام که 10 سال گذشته شاید یه سری چیزا جاوده‌تر شده، شاید مثلا یه سری ایجنسی ها مثلا تاپ تل شد، مثلا یکی از اونایی که قشنگ برند درست کرده میدونه، مثلا انگار شما خیلی خودتون توی ترایب استفاده میکنه که من هنوز میخوام یاد بگم از سیاوش که چون سیاوش هم همیشه من میگه که آره وقتی مشکل خیلی بزرگی داری و اینا میخوای سریع حلش کنی مثلا این کار میکنه. من خودم نه تو تاپ هد ما کانترکتور تا مدت زیادی استفاده کردیم و الانم که من تو کریتیک هستم هنوزم مثلا امروز با یکی صحبت میکردم که یکی از رفقام بود که دیولپر خیلی قوی شروع کرده مثلا از این کارهای چیزی کردن، مثلا چون بهش اعتماد کردم و اینا مثلا میگفت آره من میتونم این سری کاراتو برات انجام بدم. نظر تو چیه؟ فکر میکنی که مثلا خیلی چیزا عوض شده زمان استیو جابز مثلا 10 سال گذشته تا الان که بشه پلاگ پلی کرد توی تکنولوژی؟ من منظورم آوتسورس کردن نبود، یعنی اینکه پروژه رو بدی بیرون برات انجام بدن کانترکتی تمام بشه نبود، ولی چون تاپ تر آدمایی که ما داریم میگیریم داریم هایرشون میکنیم، یعنی عملاً بایاوتشون میکنیم و بعد میشن پرمننت پوزیشن توی کمپانی ما. ما شاید اچ آر رو آوتسورس کردیم، شاید مثلا با استفاده از سافر مثل گوستو و اینا مثلا تو فاین اکانتینگ رو آوتسورس کردی، یعنی یه سری پروژه هایی که واقعا خودشون به تنهایی میتونن یه کمپانی باشن، ولی من اون آدمو میگیرم هایرش میکنم و بعد باش لانگ ترم ادامه میدم. یعنی پروژه نیست که چون کاملا حرفتو قبول دارم تو یه بازه زمانی طول میکشه با این آدما صحبت کنی، پرابلمو چند بار با هم اسکچ کنین، با هم حلش بکنین، بتونین سولوشن جدید براش بیارین. ولی خب از یه طرف دیگه اتفاقی هم که میفته اینه که تو وقتی میتونی فوکس، یکی از خوبیای تاپ تل هایر کردن ازش اینه که تو فوکس روی اون، تو به جای که بیای یه پروژه رو لیست کنی بگی آقا من یه آدمی میخوام که دیولپر اینم خصوصیاتشه، به خاطر اونجا که یه خیلی یه بسکت بزرگی از آدم‌ها هستن، تو مثلا میگی آقا من دارم سرچ فانکشنالیتی میسازم، من یه آدمی رو میخوام که مثلا قبلا با الاستیک سرچ و این چیزا کار کرده و مثلا الگولیا ایمپلیمنت کرده، من کسی که این آدمو ساخته رو میخوام بیاد رو سرچ من کار کنه. یا مثال مثلا ما داریم الان روی فیدمون کار میکنیم، کسی که قبلا با تکنولوژی که مثلا رو فید کار کرده تونسته فید درست بکنه، این خیلی جذابه. اینو توی اون پروسه هایرینگ جنرال نمیشه دید. این شماره 1. شماره 2، من وقت خیلی زیادی محسن هدر دادم سر هایرینگ. هدر به معنی دیدن رزومه. حالا شاید پوزیشن اچ آر باید این کارو بکنه، ولی خب توی استیجایی که ما الان هستیم ترجیح میدیم خودمون دونه دونه رزومه رو بکنیم، خودمون دونه دونه مصاحبه رو انجام بدیم. توی ایران به خاطر اینکه تعداد آدمایی که توی این حوزه هستن از اون شاید مثلا همون کسایی که از همسن من هستن از بچگی با من شروع کردن، من کیفیت هایرینگ رو تو ایران خیلی بالاتر میدم اینجا ولی چون جمعیت خیلی زیاده، هم میلنیال هستن و مثلا 3 4 5 سال هم شاید تجربه کاری دارن، واقعا اصلا کیفیت که یعنی انقدر تعداد رزومه و حجمش زیاده که آدمایی هم که کارشون خیلی درسته از این پروسه هایرینگی که خودم برم یه جایی رو پیدا کنم اپلای کنم استفاده نمیکنن. یعنی معمولا هایرینگای خوب یا ریفرالن از طرف اینوستورات یا ورد اف ماوث یا یکی رو میشناخته و اوورده. خیلی سخت پیدا میشه که یه نفر اپلای کرده باشه و اونو ریویو کنه. قانونمون اینه که اینو تو ایران جالب مثلا میگفتیم پارتی بازی، در صورتی که مثلا حالت منفی داره پارتی بازی کردن، در صورتی که اینجا اصلا مثبت همونه، ولی خیلی مثبت هم هستش که باید پارتی بازی کنی. آره درسته. ما هم همینجور دقیقاً. من هیچ وقت یعنی جابو پست میکنیم و من حتی نگاه هم نمیکنم به رزومه. جاب پستینگ بیشتر برای ما اینه که یک پستی رو آنلاین داشته باشیم که بعداً یه نفر رو میخوام پوچ کنیم یا نفر ریفرال رو مثلا اگه گفتن اطلاعات ما بدیم میگم اینم لینکشه. آره این هستش که سخته، یعنی هایرینگ کردن خیلی سخته. البته تو ایران پارتی بازی به معنای اینه که تو یه نفر که دیسکوالیفایه یا اصلا کوالیفیکیشن اون جابو نداره رو میذاری سر یه کاری. اینجا حالا این پارتی بازی معنی که تو اتفاقا ریفراله بیشتر می‌بینی، یعنی من این آدما رو میشناسم با کیفیت بیاد تو کمپانی. خود اون مشکل وقت KPI تو ایران KPI ها مشخص نیست. اینجا KPI ها ابجکتیو تره، قشنگ مشخصه. اونجا نه، KPI ها اینه که مثلا
کی رفیق با مرام توه KPI مرام اینجا KPI پول در آوردن. دقیقاً. محسن من میخوام دوباره چیزو بگم، من دوباره به تایم نگاه کردم، دوباره میبینم دقیقه 30 شد. و من کسایی که پادکست ما رو گوش میکنن از من همیشه درخواست دارن که آقا لطفاً مهموناتو معرفی بکن که وقتی ما داریم گوش میکنیم بدونیم با کی داریم صحبت میکنیم. و گوش به افشون نمیدی دیگه. آخه فرمتش اینجوری نیست که سلام خودتون معرفی کنی، خیلی سخته. ولی اشکال نداره، میتونی مثلا بگی مثل حالت تیزرهای تلویزیونی که اول شروع میکنی بعد چند سن میره بعد وسطش معرفی میکنی. آره. خب محسن تو یکی از جزو آدمایی هستی که اکامپلیشمنت خیلی زیادی تو پورتفولیو داری، کوفاندر تاپ هد هستی، الان هم یه استارتاپ جدید شروع کردی به اسم کریتیک. خودت از این دوتا توضیح میدی اصلا تو تاپ هد چی شد، چی کار کردین و آیا کریتیک فالوآپشه یا یه پروژه کاملا دیگه است؟ باشه، سعی میکنم به نحو احسنت به زبان فارسی اگه بتونم صحبت کنم. اینو بگم سخت میشه ولی خب یه بار اینو تلاش کردم با سیاوش توی یوتیوب انجام بدیم، خیلی خوب نبود، حالا سعی خودم دوباره میکنم. آره تاپ هد که من شنیدم که حتی تو ایران رفتم رفیقای ایرانی که استاد شدن بعضیاشون تو دانشگاه درس میدن میگفتن تاپ هد برای ما یک کیس استادی بیزنس شده. حالا میگفتم مثلا سرچ کردیم گوگل که بیزنس مدلز، اما وقت مثلا بیزنس مدل ها مثلا تاپ هد یکی از کلاسیک هست. شاید خیلی از میخوام بگم خیلی از شاید اگه کسایی که اینو میشنون درسای بیزینس و اینا رو گرفتن شاید شنیده باشن اصلا. ولی آره تاپ هد پلتفرمی که ما درست کردیم تو تاپ هد، ما شروع کردیم اولش یک چیزی ساختیم برای تو کلاسای درس که تکنولوژی نبود تو کلاسای درس اصولا. کاملا چاک اند تاک بود و یعنی تخته و میشستی رو نیمکت و اصلا تکنولوژی نبود. این قبل از آیپد اصلا آیپد و اینا هم باشه. آره این قبل از، یادم که وقتی آیپد اومد، یادم مثلا اون روز که آیپد لانچ شد ما نشستیم تو آفیس، بعد مثلا میگفتیم این دیگه الان رولوشنایز میکنه دیگه، این دقیقاً اون چیزی که ما مثلا دنبالش بودیم. آره نه این قبل از آیپد بود و این زمان بود که اصلا حتی اینجاش که مثلا میگم اینجا تکنولوژی زیاده، اینجاش مثلا ما شروع کردیم خیلی مثلا میگفتن این نمیگیره اینو این شما دارین چی فکر میکنین. شما عملا میخواستیم تکنولوژی بیاریم توی کلاس‌های درس و اون موقع اینسپایر شدیم. ما یه زمان 2007 آیفون به نظر من مثلا آیفون که ما تو بازار خب یک نقطه عطفی بود توی صنعت موبایل اپلیکیشن ها میدونن و ما شرکت رو سال 2009 شروع کردیم. بین 2007 و 2008 هنوز هیچی نبود توی اپ استور، خیلی چیز نبود. ولی 2008 اونایی که حالا سنشون زیاد هست من یادشون میاد، یادشونه که مثلا 2008 یهویی مثلا شما میدیدی که یه اپ استوری شده، مثلا شما میبینید 99 سنت یه چیز درست میکنی در عرض یه آخر هفته، اگه بلد باشی کد بزنی، یه کم دیزاین اسکیل داشته باشی، یه اپی درست میکنی تو اونجا 99 سنت 10,000 تا دانلود میگیره، اوورنایت $10,000 میگیری در این حد. و چون هنوز اپ استور خیلی سچوریتد نشده بود اون موقع هنوز، مثلا حال آیپد اینا هم مثلا بود، آیپاد خیلی روشش زیاد بود اون موقع، یعنی یه مارکت جدیدی ایجاد شده بود، واکیوم بود اصلا، یعنی هیچ کانتنتی نبود توش. ما برمیگردیم شروع اونجوری شروع شد تاپ هد، ولی ما اینو به عنوان نقطه با قول معروف چیزی دیدیم که میتونیم یک اپی درست کنیم برای حالا آیفون و برای آیپد اینا. خب تاپ هد که ما درست کردیم می‌خواستیم اینو بیاریمش تو کلاس‌های درس. مثلا مدل ما این بود که دانشجو که من سر کلاس یا آیپاد تاچ دارن یا حالا آیفون دارن، حالا اگه وضعشون بهتر باشه، یا هیچی ندارن. اگه هیچ کدوم ندارن یه لپتاپ دارن حداقل. بعد ما یه پلتفرم درست کردیم که این هم وب بیس بود هم اپ داشت و استاد سر کلاس ها میرفتن. مثلا شما میخواین درس چی بدید، مثلا فیزیک بخوای درس بدید، به جایی که رو تخت بیای مثلا اکویژن رو بنویسی، معادله رو بنویسی، ما مثلا یه چیز اپای کوچیک درست کردیم حالت گیم مانند. بعد لانچ میکرد استاد، دکمه رو میزد از سر مثلا توی پودیوم کلاس، بعد این پروژکت هم میکرد مثلا رو پروداکت، بعد مثلا یک انیمیشن رام میشد، بعد همون انیمیشن رام میشد تو دانشجوها یا لپتاپشون یا چی. بعد این انیمیشن مثلا دکمه داشت و اینا. و چیزی که بود دیگه
دانشجو بعد یه مسئله رو حل می‌کردن به صورت انیمیشن اینا، یه سیمولیشن رو. بعد وقتی درست جواب میدادن مثلا دیتا میومد توی استاد، مثلا استاد نگاه می‌کرد همه جواب دادن، خیلی خوب پس من همه یاد گرفتن اینو، بریم مسئله بعدی. من ویژنم این بود. ویژن من مثلا اولش بود که این در مخصوصا که چیزای مهندسی و فیزیک و ماس و اینا، این دانشجو نباید با اکویژن رو یاد بگیرن، اینو باید کاملا اپلیکیشن باشه، ویژوال باشه، دیوایس اومده کنارش میتونه همه رو اونجا. بعد ما اینجا شروع کردیم مثلا کانتنت اینجا درست کردیم، یعنی کلا یعنی کارمو شروع ساختن اون انیمیشن ها و اینا بود که رام میشد هم رو اپ و برای وب ما فلش استفاده میکردیم. یادش بخیر. نمیدونم چقدر تو فلش کار کردیم. خیلی ما اصلا با فلش شروع کردیم اولا، با ماکرو میدیا بود، هنوز مال ادوبی نبود. آره چقدر از اون کانتنت درست کردیم با فلش، حالا با جاوا اپلت هم بود یادم اون موقع مثلا. بعد ما گفتیم خب فلش اکشن اسکریپت، آره اکشن اسکریپت اینا، من خودم اکشن اسکریپت یاد گرفتم، اکشن اسکریپت کد میزدیم. ولی خب بعد هم مشکلمون دوباره بود، چون بعد تو 2 تا پلتفرم میزدیم، هم باید میزدیم که توی وب کار کنه فلش، بعد فلش خوب کار نمیکرد روی آیفون، بعد مشکل بود که چیکارش کنیم تو آیفون کار کنه. بعد ما شروع کردیم اون موقع فکر کردیم که با چی، اون موقع مثلا هنوز HTML5 خیلی تازه نوپا بود، ما با بحث میکنیم با ما HTML5 کار کنیم یا اینکه خودمون پلاگین خودمون درست کنیم، که بعد اشتباه بزرگی کردیم اونجا. ما شروع کردیم پلاگین خودمون پلاگین درست کردیم، یه اپی که استاد بعد دانلود میکردن توی دیوایسشون که به جای که فلاش استفاده کنن این مثل جاوا اپلت همچین رام میشه و این اپ ما روی موبایل ها و اینا هم رو سافاری و یا هر موبایلی براوزری این یا خود نیتیو اپ کار میکنه. خلاصه میخوام بگم ما شروع کردیم به عنوان یک سیستم برای کلاس های درس که تکنولوژی بیاریم تو کلاس های درس و کم کم پیویت کردیم دیگه. حالا من داستانش رو تو چقدر میخوای از من بپرسید دیگه، ولی خب پیویت کردن یکی از چیزای اصلی هر استارتاپی هستش که باید پروداکت مارکت فیت پیدا کنیم. ولی ما مثلا دوستان رو پیویت کردیم، آخرش چیزی که شد بهش میگیم تیچینگ پلتفرم، یه پلتفرم برای دست دادن که استاد استفاده میکنن سر کلاس تو دانشجوهاشون رو اینگیج کنن، تدریس فعال میگن تو فارسی، فعال، اکتیو لرنینگ میگه، تدریس فعال که یه چیز رو یاد بگیری با انجام دادن نه با گوش دادن. اونو ما آوردیمش تو کلاس‌های درس. یعنی ما تکنولوژی که تاپ هد اولین تکنولوژی بود که یادگیری فعال، آره یادگیری فعال بهش بگن، یادگیری فعال رو آورد توی کلاس‌های درس. و دیگه از اونجا ما شروع کردیم و بعدش یه رفتیم برای افتر کلاس دادن، بعد از کلاس درس و مثلا تکست بوک و کتابای درسی رو حالا شروع کردیم اینتراکتیوشون کردیم و رفتیم خلاصه توی اکسپاند کردن مارکت و این خلاصه تاپ هد، داستان تاپ هد. و الان تو چه سایزی هستین، تو چه اسکیلی هستین؟ تاپ هد رو میگی؟ تاپ هد ما شروع کردیم تو الان استراتژی تاپ هد توی مرج اند اکوزیشن هستش. ما کمپانی پابلیشر کوچیک و خیلی پابلیشر بزرگ وجود دارن مثل پیرسون و مثل مگرو هیل اینا که 100 سال تو بیزینس بودن. اینا مادر صنعت اصلا صنعت چاپگری بودن. از زمان چاپگری که اختراع شده یه سری صنعت پابلیکیشن درست شده. اصلا خیلی جالبی اصلا داره خود صنعت بیزینس کتاب که یه کتابی، چون کتابی که وقتی چاپ اختراع شد عملاً مشکل اساسی بود که الان دانش یه هوی اکسپوننشیال اویلیبل میشه برای اون کسی که حالا بحث همون کپی رایت بود دیگه. بعد مثلا این پابلیشر اومدن یک قانونی رو با لویر صحبت کردن و یه قانون درست کردن ولی یه مونوپولی درست شد. یه مونوپولی درست شد که این پابلیشرها اومدن کلا نالج رو، یعنی کتابای درس رو ما تو ایران نداشتیم چون اونجا هم آفست اینا بود، ولی اینجا کتابای درس همه تحت کنترل این پابلیشرها هستش. حتی استادایی که صاحب نظر هستن، این استادایی که در واقع نویسنده کتاب هستن، اینا وقتی که کار میکنن با پابلیشر عملاً
لایسنسشون رو میفروشن، چیزی مال خودشون نیست و اون در واقع در ازای اون کاری که میکنن فقط 1% خیلی کمی از کامیشن میگیرن و 90% پول کتابای درسی که خیلی گیرون هست اینجا، اونه که اینجا نیستن درس نمیخونن، بعد تو ایران قدردان باشن. یک کتاب درس مثلا خودت حالا اینجا بودی کتاب درس خریدی اینجا؟ آره $200 باید بری دفعه 2 بگیری. دقیقاً. قابلا من نمیدونم چجوری، یعنی همچین خیلی بزرگ، یعنی 8 بیلیون دلار صنعت کلا کتابای درسی توی نورس امریکا الون، یعنی خیلی چیز بزرگه. خب ما وقتی تاپ شروع کردیم، ما هر دانشجو مثلا $20 میداد، $25 میداد برای تاپ هد و ما میدیم که مثلا هر دانشجو بر هر کورسی داره مثلا $100 $200 میده فقط یک کتاب دیگه، یک پرینتد بوک، یک کتابی که اصلا دیگه کسی نمیخونه. یعنی خود منم هر چی کتاب گرفتم گذاشتمش روی تاقچه شاید مثلا روز اول که ذوق داشتم مثلا یک خوندی، بعدش خسته میشی میذاریش کنار. ما اومدیم اونو رولوشنایزش کنیم، اومدیم اونو اینتراکتیوش کنیم، بیاریم دیجیتالش کنیم، قیمتش رو بریم پایین‌تر چون دیگه نمیخواد تاپش کنیم. بعد بیزنس مدلش رو عوضش کردیم، یعنی به جای که استادا فقط 2% 5% 10% کامیشن بگیریم، مثلا گفتیم 50% سود میره توی جیب استادا که موتیویتشون کنیم که بیشتر کانتنت کرییت بشه و حالت دموکراتایزش کردیم دیگه. به قول معروف کانتنت کریشن رو دموکراتایزش کردیم از طریق یک مارکت پلیس درست کردیم که استادا با هم دیگه همکاری میکردن و کانتنت درست میکردن و به قیمت خیلی پایینتری، هم اکتیویتیش هم اینتراکتیویتیش بالاتر بود. خیلی خیالات چی میگن اینتراکتیویتی رو بگو، اینو نمیدونم تو فارسی همون اینتراکتیویتی میگیم ولی تعاملی بهش میگن. آره حالت تعاملی. من خودم جزو کسایی هستم که مشکل دارم با ترجمه کردن، خیلی هم معتقد نیستم باید ترجمه کرد. حالا نمیخوام حرف رو قطع کنم یا ازت بیفته، ولی تعاملی فکر کنم همون اینتراکتیویتی میشه همون تعاملی. آره بعضی ترجمه خیلی جالبه فارسیشو پیدا میکنن، ولی تلفن منه. ببخشید اینو من راحت باش، میتونی حتی بگی مثلا. آره بذار نه بهتره که اینو قطعش کنم. ببخشید سویچ آف. اوکی. آره میگفتیم تعاملی. بعد آره چون میدونی من کلا میژن من، یعنی چیزی که من خیلی علاقه دارم بهش اینه که چطور میتونیم ما پروسه یادگیری رو سریع ترش کنیم. چون به نظر من وقتی من نگاه میکنم، من خیلی علاقه دارم به هیستوری، تاریخ تکنولوژی. من خیلی نگاه میکنم مثلا چجوری شده که یه هوی بشریت پیشرفت کرده. ببینم وقتی نگاه میکنی دیگه خیلی شاید سیکرت هم نباشه، ولی هر موقعی که ما به عنوان یه کامیونیتی یه چیزی درست کردیم که تونستیم دانش رو سریعتر کامیونیکیت کنیم، یعنی من فهمیدم تو داری چی فکر میکنی یا تو منظور چیه، تو فهمیدی من چی. اگه این پروسه رو ما سریعش کردیم، یهویی یعنی اسکیل تکنولوژی مدرنیزه شدن بشریت شد مثلا 10x 100x. مثلا اگر از خب میگم پرینتینگ نگاه کنی، خب اولیشه دیگه، پرینت که اومد یهویی اینداستریال رولوشن شروع شد مثلا سال 1900 مثلا 1500 1600 اون موقع مثلا پرینتر اختراع شد. بعد مثلا میایم جلوتر دیگه، مثلا خب بعد اینترنت دیگه اومد. من خودم فست فورواردش میکنم، کامپیوتر اومد، مثلا کامپیوتر کاری که کرد دیگه پروسه مثلا همیشه دیجیتال شد. بعد اینترنت یهویی شروع کرد. بعد ما الان من در نظر من یه چیزی که نیاز اساسیه برای به نظر من برای اینویشن و دگرگونی، حالا رولوشنایز کردن، به نظر من اینه که چطور ما بتونیم چیزایی که سخته درکشون و یادگیریشون سخته، حالا مثلا میتونه کوانتوم مکانیک باشه، خب چون کوانتوم مکانیک خیلی کاربرد دیار، اگه آدم بفهمه واقعا خیلی کاربرد داره، ولی خیلی نمیفهمن کوانتوم مکانیک چیه چون سخته، خب مفهوم سختیه. یا چرا اصلا جای دور بریم، بدن ما به نظر من یکی از چیزایی که ما خیلی ایگنورنت هستیم و نادان هستیم راجبش اینه که ما هیچی از بدنمون نمیدونیم. اگه فکرش کنیم به نظر من خیلی چیز عجیبیه. یعنی مثلا ما میدونیم توی چه میدونم فرستادیم کره مریخ چیز فرستادیم تو اونجا نگاه کن مثلا چیه اونجا، نمیدونم جنس، نمیدونم خاک چیه، یا نمیدونم یکی رفیق من رفته دانشگاه توی بررسی جو سیاره عطارد،
که داره اونجا جو اون رو تغییر میکنه. مثلا ما اینقدر کیوریوسیتی هستیم ببینیم توی جرف عمق دریاچه ها و دریاها و اینا چی میگذره. بعد هنوز نمیدونیم نورونا با هم چجوری کامیکیت اینجا چیه. یعنی من اگه که بپرسیم مثلا تو اینجا تو بدنت مثلا تو قلب چیه، رگ مثلا این مولکولا چجوری، اصلا هیچ کسی نمیدونه. همه میگه خب وظیفه دکتر دیگه، من که کارم این نیستش. به نظر من این مشکل اساسیه. به نظر من ما اگه بتونیم بریک داون کنیم همون که تو گفتی، یعنی کامپلکسیتی که بدن ما، مشکلی که بدن بیولوژی بدن چجوریه، این کامپلکسیتی رو بریک داون کنیم و یه سری کانتنت خوب بسازیم، اینتراکتیو، که وقتی باش اینتراکت میکنی قشنگ بیاد بگیری، ما واقعا میتونیم به نظرم به یه دوره جدیدی از اختراع و اینویشن برسیم. من با حرفت خیلی موافقم و این کلا بحثیه که همیشه هست. یعنی مشکلای ایژوکیشن یه سری مشکلای ثابتی هم داره. مثلا یکی از مشکلای ایژوکیشن اینه که همه هم لول با هم شروع میکنن تو کلاس‌های درس. بعد پیس آدما مختلفه. شاید یکی تو یه جلسه یاد بگیره، یکی تو 2 جلسه یاد بگیره. بعد آدما بک‌گراندهای مختلفی دارن. ولی مثلا من خودم همیشه اصلا معتقدم، یعنی دنیای دور و برم که میبینم که الان دیگه همه بچه‌ها دیگه از دانشگاه اومدن بیرون دیگه رفتن سر کار، احساس میکنم یه جنبه پازی اتفاق افتاده تو ادویکیشن همه. یعنی دیگه انگار درس خوندن تموم شد دیگه، از الان به بعد کارم الان همینه. در صورتی که من اتفاقا از زمانی که دیگه دانشگاه گریجویت شدم، راستش رو بخوایم مثلا تازه من ادویکیشنم شروع شد و به واسطه یوتیوب. یعنی من یوتیوب برای من گلد، اصلا یونیورسیتیه. و اتفاقی هم که داره میفته توش یه سری کانتنت کریئتورهای خیلی عالی. ببین مثلا من الان خودم به قول تو حالا کازموزم، خب از اون ور خیلی جالبه دیگه. یعنی حالا یا میتونی از داخل شروع کنی ببینی این تو این چیزی کار میکنه، یا از اون ورم شروع کنی ببینی از بالا چجوری کار میکنه. ولی مثلا من تازه فهمیدم که من مثلا فکر میکردم که هر چیزی که جرم داره جاذبه داره. یعنی مثلا تمام این کره ها که وجود دارن چون جرم دارن جاذبه دارن. این اصلا اینجوری به ما یاد داده بودن هر چیزی که جرم داره جاذبه داره. و بعد من یواش یواش دارم میفهم که آقا اون چیزی که دارک ماتر وجود داره و وقتی تو یه کره داری توی این دارک ماتر داری بند میکنی اسپیس تایم، و این بند شدن است که باعث میشه این گراویتی به وجود بیاد. که بعد مثلا یعنی بلک هول مثلا به ما نشونه یه دایره است، ولی من هیچ وقت نفهمیدم بلک هول چرا دایره است تا زمانی که فهمیدم که این یه نور مستقیمه در حقیقت. ولی چون توی اسپیس تایم از دور با این تلسکوپایی که ما نگاه میکنیم از دور کره نور بند میشه اینجوری میچرخه، ما اینو به شکل دایره میبینیم. و من اصلا فکر نمی کنم که تا زمانی که این ویدیو با این کیفیت 3D و با این قدرت استوری تلینگ، یعنی عین هالیوود، با کیفیت هالیوود اگه ساخته نمیشد، من نمیتونستم به درکش برسم. هم این که به زیبایی تمام به تصویر کشیدن، همین که داستان سرایی خیلی جالبی دارن، انگار من دارم کارتون نگاه میکنم. یعنی من واقعا شب به جایی که فیلم ببینم، یعنی من خیلی مثلا اکانت نتفلیکس ندارم، میدونی، یعنی مثلا من شب به جایی که نتفلیکس ببینم خیلی دوست دارم بشم این ویدیوها رو نگاه کنم. اصلا از فیلم باحال‌تره، بعد خوابم نمیبره اینقدر اکسایتد میشم. آفرین. دن منو میبره به کریتیک. اینی که گفتی رو میبره دقیقاً تو کریتیک. چون دقیقاً من چیزی که تو تاپ هد کشف کردم با حالا خیلی تعامل داشتم با دانشجو و اصلا فهمیدم که همین که تو گفتی تعداد بسیار بسیار زیادی از کانتنت کریئتورهای قوی وجود دارن تو نسل جدید، خب که اینها خیلی بهتر از استادا میتونن درس بدن. یعنی استادی که مثلا الان مثلا شده 50 سال 40، یا مثلا حتی خود من مثلا 20 سال پیش مثلا حالا یاد گرفته چیزی رو، انقدر دسترسی به تکنولوژی انقدر سریع نیست که بخواد بره. مثلا ما خودمون تو تاپ هستیم که استادا مثلا کتاب بنویسن، مثلا کانتنت کریئت کنن، نهایت کاری که میکنن یک تکست مثلا یک پاراگراف مینوشتن. خب ولی همون که تو گفتی مثلا کریتیویتی نسل جدید خیلی بالاتر، هم دسترسیشون به تکنولوژی بالاتر، هم سریعتر میتونن کارهای مثلا چیزای خلاق و ویژوال و جالب بسازن و کلا خلاقیتشون هم خیلی بالاتره. و ما این کاری دقیقاً ما کریتیک و مدل مانتایزیشن هم براش اتفاق افتاده. من احساس میکنم یکی از دلایلی که الان این کریئتورها اینقدر حاضرن که کانتنتایی با این کیفیت جالب بنویسن، شماره یکی به خاطر مانتایزیشنی که یوتیوب داره بهشون کمک میکنه، و دو این که حالا با اون الگوریتمی که داره تو یواش یواش میفتی تو اون رابیت هول کانتنت. یعنی درسته که مثلا یکی از مشکلاتی که الان تو
این الگوریتم و اینا داریم توی توییتر و فیسبوک و این فیک نیوز و اینا میگن هر چقدر که میری توش، یعنی اگه لفتی باشه بیشتر سمت چپا میری، اگه راست باشه سمت راستی میری. من شخصا این تجربه رو نداشتم چون من خیلی تو اینترنت تو پالیتیکس نیستم. من تو ساینس رفتم دیپ هم شدم، الگوریتمم اونجوری داره منو دیپتر و دیپتر و دیپتر داره میکنه. یا مثلا همین که الان ویدیوهای فیمن دم دسته میشه دید، اصلا باور نکردنی، یعنی ما آدم به تنش سیخ میشه. یعنی انیشتین رو تو میتونی الان نگاه کنی. من دیدم یه چنلی هست که یه بارم تو پادکست راجبش صحبت کردیم که الان با AI اینا میان ویدیوهای خیلی خیلی قدیمی که اون موقع سیاه‌سفید بوده و صدا نداشته و رنگ نداشته و اینا رو اول آپسکیلش میکنن، بعد با AI فریمای میسینگش رو، چون مثلا احتمالاً 12 فریم بوده 24 فریم بوده کم بوده دیگه، میومدن باهاش با AI اینو به 24 فریم و 30 فریم الان تبدیلش میکنن و بعد کالرایزش میکنن. و بعد من داشتم چند وقت پیش انیشتین رو 4K نگاه میکردم واقعا و باورم نمیشد. و من فکر میکنم که چندین و چند تا کانسپت کنار هم قرار گرفته. یکی که مانیتایز کردن باعث شده که این آدما بیشتر موتیویتد باشن که بسازن اینا رو. دیسکاوریبیلیتیش رفته بالا برای اون کسایی که علاقه‌مندن، یعنی هایلی تارگتد به اون آدم میرسه و سر پیس خودت هم هست. یعنی من انقدر واچ لیتر دارم توی یوتیوب که من اصلا دوستام راستش بخواید میرن ثبت نام مدرسه دانشگاه می‌نویسن، یکم برام سوال میشه چون پوش دنبال اینن که مثلا من الان دارم پیانو یاد میگیرم و من یه پیانوی کامل کلاسیک داشتم، رفتم پسش دادم اینو گرفتم، به خاطر اینکه من الان کامل نیاز دارم که اینو به سافت‌ور وصلش بکنم، بتونم با استاده نوتا رو با هم بریم جلو. نیاز به اینتراکتیویتی دارم و بعد داون د رابیت هول این کانتنت من اکسپوز میشه. خیلی جالب‌تر از اینکه من میخوام یه استاد پیانو بگیرم. حالا اصلا نمیخوام وارد این بحث بشم که استادم مسائل خودشو داره و اینا، ولی دیگه اونم ترادیشنال شده دیگه. حالا به اون میرسیم، ولی راست میگی که داره میگی که خیلی کانتنت خود جالبه تو یوتیوب که واقعا شکی توش نیست. من اصلا تا پنم که شروع کردیم من از همین یوتیوب اینسپایر شدم، چون همون ویدیوهایی که تو میگی رو دیدم و احساس کردم که خیلی من مثلا میتونم فیزیک و اینا رو یاد بگیرم با همین انیمیشن اینا، که من خواستم حالت سیمولیشنش کنم. ولی نکته که می‌خواستم بگم، حالا اینی که مثال زدین حالا کوزمولوژی و اینا، اینو دیدم توی یک جایی تو های اسکول یک کامپتیشن گذاشته بودن، گفته بودن که بچه کلاس مثلا 10 ساله 11 ساله ازشون پرسیدن که توضیح بدین که چرا وقتی آدم سرعتش بیشتر میشه به هرچی آدم سریع حرکت کنه زمان کند میشه. این مفهوم این که چجوری در میاد یکی از چیزایی که اصلی که میخواد درکش کنه چرا با سرعت زمان کند میشه. درسته؟ بعد یکی اومده خیلی ایده خیلی جالب بود، دارم خیلی جالب بود. میدونید چی گفته بود؟ یه انیمیشن درست کرد، نشون داده بود که ما علت این که ما عمرمون زیاد میشه و فکر می‌کنیم داره پیر میشیم اینه که عملاً توی سلول‌های بدنمون یک اینتراکشن ایجاد میشه بین سلول‌ها و مولکول‌های داخل سلول. یعنی داخلش هر سلول نگاه کن بخار یه سری حالا پروتئین هستش، چیزی مولکول هست، اینتراکت میکنن و چون اینتراکت میکنن و اینا یک اواکشن استروف انجام میشه و طریق اون پروسس ما پیر میشیم. بعد بعد این اگه وقتی ما سرعت حرکت کنیم این مولکول‌ها چون که ما حرکت میکنیم اینها سرعت نسبیشون نسبت به هم دیگه کنتر میشه و در نتیجه طول زمانی که طول میکشه که به هم دیگه برسن و اینتراکشن انجام میشن بیشتر اون زمان بیشتر طول میکشه. اما ما عملا علت این که ما احساس میکنیم که زمان در واقع کنتر پیش میره این بخاطر که ما عملا بیولوژیکلی مثلا ما بیولوژی این تلومرمون کنتر ریپلیکیشن میکنه دی ان ای. یعنی چیزی که مثلا هیچ وقت فکر نکردم بهش. مثلا فکر میگم مثلا در این حد مثلا این نفر اومده فکر کرده بود که مثلا این که زمان کند پیش میره برای ما رو ترجمهش کرده بود به حتی چیزای بیولوژیکی. میخوام بگم یعنی کریتیویتی چقدر. حالا من خیلی نرفتم ببینم این واقعا درسته یا نه از ساینسش که ببینم این واقعا به این خاطر هست که ما به صورت بیولوژیکلی پیر نمیشیم یا اینکه یه مکانیزم دیگه. حالا این بماند. ولی آره من خواستم راجع به کریتیک بگم اگه که می‌خواستیم ببینیم کریتیک چیه. خب ما تو کریتیک کاری که داریم می‌کنیم اینه که ما می‌خوایم دانشجو به جای که برن تا کلاس‌های درس و سوال مولتیپل چویس جواب بدن و حفظ کنن، یه چیز رو بخونن و حفظ کنن و جواب بدن و اون وقت پاس بشن یا نمره بگیرن، ما اومدیم گفتیم آقا اساینمنت ها رو تبدیلش کنیم به کریتیویتی اساینمنت. اگه کسی بلد باشه یه چیزی رو باید بتونه اون چیزی رو
تیچ کنه، یعنی درس بده به بقیه. و ما برای همین ما اومدیم مثلا یه اسایمنت درست کردیم که استاد به جای که مولتیپل چویس انجام بدن به دانشجو میگن مثلا یک ویدیو بساز، یا یک مثلا یوتیوب ویدیو بساز، یا یک اینفوگرافیک بساز، یا یه داستان بگو، یا هر چی، یا اصلا فیلم بساز. از اگه سوشال ساینس مثلا برو فیلم بساز که نشون بده کاملا فهم. آره که فهم. این مثلا میشه اسایمنت تو. و ما برای اینکه چون اینجور اسایمنت خب جالبه، مثلا میگی آره خب خیلی جالبه، ولی مشکلی که این اسایمنت داره اینه که کی میخواد الان نمرهشون بده؟ خب کی میخواد اینا رو نگاه کنه و بخونه و بگه آره درسته غلطه؟ این مشکل اساسی بوده که استادا داشتن. و ما تو کریتیک کاری که میکنیم اینه که ما با تکنولوژی ما دیتا ماینینگ میکنیم و ما پیر اسسمنت رو میاریم، مثلا کراود، ما به قول معروف کراود سورسش میکنیم. یعنی به جای که ما استاده بشه منبع حقیقت که فقط استاده میتونه بگه که چی درسته چی غلطه، ما اومدیم یک سیستم درست کردیم بر اساس دو فرضیه. فرضیه اول اینه که توی کلاس 100 نفری حداقل 10 نفر توی کلاس 100 نفری هستن که اینا دانشجو خوبن که میتونن قضاوت درستی داشته باشن. این فرضیه اول. فرضیه دوم هم این هستش که از طریق دیتا ماینینگ ما میتونیم دیسکاور کنیم این دانشجو رو و دانشجوی دیگه که خوب نیستن میتونن یاد بگیرن و از طریق سیستم فیدبک. کسی که خوب نیستش میتونه یه فیدبک رو ببینه، میتونه یاد بگیره که چطور میتونه بهتر باشه. چه بلاک چین تو دنیای واقعیه. آره حالا میتونه اینجوری بگی. خلاصه کراود سورسش میکنیم و حالا یه پلتفرم داریم درست میکنیم، کلی کانتنت جنریت میشه و اسسمنتشون هم نه از طریق استاد دانشگاه که وقت نداره، اسسمنتش با دانشجو است و از این طریق مثلا میتونیم کانتنت خوب بیاریم توی سطح روی رنکینگ بالا. این تارگت آدینسش که یعنی اینو به خود استودنت داریم میفروشین، به دانشگاه میفروشین؟ مثل تاپ هات از این بابت ما استادا اینو استفاده میکنن. میدونید بیزنس تاپ هات خیلی جالب بود چون ما یه چیز رو میفروختیم به کسی که نباید هیچ پولی میداد. یعنی یه کسی که می‌خواست تصمیم بگیره میگفتن ایجنسی مدل، یعنی مثل دکتر دیگه. دکتر هم همین جوریه، میری دکتر میگه اینو باید بخری، حالا هر چقدر هزینه‌اش میشه اون که نمیخواد بده که اون مینویسه برات. خب بعد الله تو اگه زرنگ باشی میتونی واسه دکترا رو بهشون یه چیزی بدی اینا که مثلا یه چیز دیگه بذارن. آره خب این مشکل، این هم یه مشکلی که وجود داره تو ایجنسی مدل، میگن کلا مشکل فلسفی داره که تو یه نفری که بخواد پول نمیده بخواد تصمیم بگیره، اگه اتیکال نباشه ممکنه مثلا این مشکل هستش کلا. ولی خب تو کار میکنه، مثلا تو نورس امریکا، تو کشورهای دیگه مثل استرالیا و اروپا این مدل کار نمیکنه، ولی تو نورس امریکا که ما کار میکنیم این مدل اینه. استاد تصمیم میگیره به جای که میگه من میخوام تکست بوک استفاده کنم که دانشجو برام بخرن، میگه من کریتیک استفاده میکنم. بعد دانشجو میرن یه پول میدن. بعد ما بعد از اینکه تعداد زیادی از استادا این سیستم استفاده کردن، بعد میریم به دانشگاه میگه مثلا 2000 تا از دانشجوتون استفاده میکنن، 5000 تا دانشجو استفاده میکنن، چرا شما یه ساید لایسنس نمیخرین که دیگه دانشجوتون نخوام پول بدن؟ بعد میریم توی انترپرایز مدل. و اینو میدونم که تقریبا نسبتا از 2019 شروع کردی. تا الان به کجا رسیدین؟ ما از شما عقب‌تر هستیم از بابت اگه بخوام بگم مثلا بیزنس دیولپمنت ها، ولی خب اگه بخوام ARR، ما یه چیزی هم ARR رو شبیه ARR استفاده می‌کنیم. الان حدود مثلا 680,000 دلار ARR هستش. پولی که از دانشجو میگیرین؟ پولی که 80% از دانشجو هست، 85% دانشجو هست، ولی خب 15% هم استادا یا استاد که نمیدن دپارتمان ها و دانشگاه مثلا پول میدن که این هرچی بیشتر جلوتر میریم این سهم استادا، سهم دانشجو کمتر میشه، سهم دانشگاه بیشتر میشه. به صورت بیزنس مدل ما حدود 250 تا استاد الان استفاده میکنن سیستمو، توی حدود 90 تا دانشگاه. یعنی به طور متوسط هر دانشگاهی مثلا 3 تا استاد داریم، ولی بعضی دانشگاه مثلا دانشگاه مکمستر، دانشگاه کالگری و واترلو، اینا حدود مثلا 15-16 تا استاد تو هر کدوم از دانشگاه داریم. مثلا یه سوالی که من خیلی میبینم بچه‌ها و معمولاً ازم میپرسن وقتی با آدمای مختلف صحبت میکنم، اونم بحث گو تو مارکت هست. یعنی اینطوری که
آیدیا رو داشتین ولی چجوری اولین فروش رو کردین؟ مثلا که آیدیا شما هم یه جوری که نمیدونم مثلا تارگتد کیورد داره، یعنی مثلا چون شما یه کانسپت جدیدی رو داری میفروشین، یعنی مثلا یه نفری که تشنه است میخواد آب بهش بدی، آب بهش میدی خیلی راحت، آب پرتقال سخت فروختنش، میدونی، چون خیلی احتیاج اسنشیالش نبوده. این آیا این آیا آره is it nice to have or nice have؟ این nice to have رو چجوری میفروشین مثلا اون روزه اول؟ یعنی کولد کالینگ ریچتون چطوریه، چجوری به سمتشون میرین؟ این من میبینم توی سوالایی که همیشه خیلی بچه‌ها میپرسن، یعنی حتی مثلا منم که توی ایران سرویس سفارش آنلاین غذا رو داشتم، خیلی میپرسیدن که آقا اولین بار چجوری با رستوران کانترکت بستی وقتی ویزیتور نداشتی؟ اینم حالا نسبت شما استادا رو چجوری راضی کردین که بیان از سافر شما درست کنن؟ شاید تازه آدم بخواد آرگیو بکنه که شاید استادا بخواد نسبت به همچین طولایی هم یه مقداری گارد داشته باشن. آره یه سری هستن که گارد دارن. مثلا میگم تاپ حد واقعا همینجوری بود. وقتی اومدیم مثلا خیلی استادا مثلا گفتم ما اصلا تلفن رو ممنوع میکنیم، مثلا دانشجو که میان سر کلاس تلفنشون رو بعد بذارن یا تو کیفشون یا اصلا نیارن. خب چجوری میتونیم استاد راضی کنی؟ مثلا فلسفه‌اش اینه که هیچ تکنولوژی تو کلاس نباید باشه. خب ولی خب میدونی چیه میخوام بگم، همون سیستم کراس چزم میمونه دیگه. همیشه ارلی اداپتر هستن. خب به نظر من همیشه ارلی اداپتر هستن که اینا واقعا دنبال اینویشنن. یعنی اینجوری نیست مثلا نایس تو هاو که داره میگی، آره نایس تو هاو برای پاپولیشن، ولی یه سری هستن که دوست دارن اون نایس تو هاو. خب و اونو میون استفاده میکنن و اگه تو ویژن درست باشه و روی پروداکت پوزیشنش رو هم کار کنه، مثلا برای ما نایس تو هاو، ما کاری که نایس تو هاو تبدیلش میکنیم ماست هاو، میگیم سیو تایم. هیچ کسی نمیتونه بگه آقا من دوست ندارم تایم سیو کنم. خب ما پوزیشنمون اینجوری نمیریم بهش میگیم که آقا اینو انجام بده، بخونه کریتیوی استاد مثلا دانشجو میره بالا، خوب یاد میگیرن. مثلا با اینکه مزیت اصلی سیستمی که داریم بر اینه، مثلا واقعا دانشجو خوب یاد میگیرن، بورینگ نیست سیستم، خیلی اینتراکتیو، اینا خیلی خوبه بر دانشجو. ولی واقعیت همونطور که تو گفتی اینه که خیلی استاد میگن منو چه سنم، حالا من که این بچه دارم و زن و اینا دارم، اینا حالا میخوام حالا یک سیستم جدید یاد بگیرم که حالا دانشجوام به چیزی یکم بهتر بگم، نه ممنون. ولی ما اینو مثلا مخوره بعد اینو آن پروون، چون اولین بار داریم میرین تو مارکت. آره خب اون بحث آن پروونشو که باز میگم اون با ارلی اداپتر هست. همیشه یه سری آدم هستن که آن پایه هستن که یه چیزی شروع کنن. اونو میتونی پیدا کنی اگه پرسیستنت داشته باشی، منظور کافی. حالا مثلا برای من که تاپ حد درست کرده بودم، یک کمالات کردیبیلیتی هم داشتم و کریتیک خیلی راحت تر بود. مثلا برای کریتیک من خیلی راحت تر تونستم ارلی اداپتر رو بگیرم. تاپ حد یکم طول کشید تو ارلی اداپتر رو بگیرم. ولی کم پرسیستنسی میخواد واقعا که بعد یک اعتقادی داشته باشی، یه ویژنی داشته باشی که معتقدی که اگه 10 نفر بعد گفتن نه، میدونی که آره 11می هستش که ممکنه بگه که آره من اینطور استفاده میکنم. بعد اینو هم پرسیستنت داشته باشی، هم زرنگ باشی که نری فقط اونی که پشن بهش هستی اونو بری بفروشی. بعد ببینی واقعا اینو چجوری کانکتش کنی به پین و کاستمرت. بعد این ریترن آن اینوستمنتی که دارین که میگین حالا سیف تایمه، آیا این یه چیز کوانتیفایبل قابل اندازه‌گیری به عنوان KPI دارین که یعنی کسی که داره از پلتفرم شما استفاده میکنه وقتی میخواد نگاه بکنه که چی از آنش شد، میگه اوه مثلا من 3 ساعت تایم سیف کردم، چجوری این ریترن آن اینوستمنتش نشون میده؟ یه سریش خیلی راحته. مثلا ما نمیریم بهشون بگیم که آقا برو مثلا با دانشجو بگو که حالا ویدیو بسازن و اینا. اول اینو نمیریم، بس به پروفایل استاد داره. مثلا من اگه استاد ترادیشنالم، مثلا من استاد ترادیشنالم چی درس میدم؟ مثلا من فکر کنم ریاضی مهندسی درس میدم. خب استادی که مثلا ریاضی مهندسی درس میدن مولتیپل چویس استفاده نمیکنن که، چون مولتیپل چویس استفاده کردن عملاً تو رشته مهندسی مثلا اینو فرض میکنن. اینو دارم با مثال میگم. هنوز هستن استادایی که ورقه تحصیل میکنن با اینکه تکنولوژی هست و اینا، ولی هنوز هم تکنولوژی وجود نداره که بتونه مسئله ریاضی و معادلات و اینا رو دقیق گرید کنه، یعنی نمره دهی کنه. خب خیلی استادا مثلا میگم ما تی ای داریم، خب ولی واقعا خیلی استادا مثلا که تی ای ندارن، یا اگه تی ای دارن تی هاشون در گریجویت استودنتشون، مثلا من خودم پی اچ دی استودنت بودم، دوست ندارن گریجویشن خیلی وقت بذارن گریدینگ کنن. ما میگیم که آقا تو پیپر داری، 100 تا پیپر داری، میخوای اینا رو خودت تحصیل کنی، بنداز تو سیستم، تبدیل کنی مسائل رو به مسائل کریتیکال تینکینگ. ما روبریک داریم، تمپلیت داریم، اینا رو تو نمیخوای گرید کنی. میدونن خودشون مثلا هست، میدونن هر استادی میدونه که 100 تا ورق چقدر وقت میگیره. 100 تا ورق مثلا ممکنه یا آخر هفته یا دو تا آخر هفته وقتشو بگیره.
save time 30 hours. بعد پلتفرم شما حتما باید یه استاد و یه دانشجویی باشه، یعنی من نوعی میتونم لاگین کنم واسه خودم یه سری متریال جدید یاد بگیرم یا نه اصلا؟ نه در حال حاضر نه. بیزنس مدل الانمون اینجوری نیست. بیزنس فیوچر وقتی که رسیدیم به اون حدی که کانتنت اندازه کافی جنریت شد، به اون کریتیکال ماس رسیدیم که اندازه کافی کانتنت کرییت کردیم، اون وقت میخوام یه لایه هم حالت یوتیوب طوری که تو خودت میگفتی یه لایه درست کنیم که اگه تو مثلا فقط میخوای بری کانتنت کانسیوم کنی، نمیخوای کرییت کنی، اون وقت میتونی بری اونجا استفاده کنی. ولی اگه بخوای کرییت کنی، انگیزه تو مثلا یوتیوب مدلش اینه، تو پول در میاری از بابت یوتیوب ویزیتورات و اد و اینا. ما اینسنتیوی که میدیم به دانشجوها اینه که اگه تو کانتنتت که درست کردی کانتنت انتخاب شده بشه، اینو ما میذاریم توی پورتفولیوت که بعدا میری سر اینترویو اینا میتونه بگی به جای که لینکدین تو نشون بده که هیچی توش نداره، میگه آقا این my critic profile. My critic profile shows that I have created این پروژکت رو ایجاد کردم که به عنوان بهترین کانتنت انتخاب شده توی کلاس درس یا با رأیگیری دانشجوها یا پیر ریویو دانشجوها اینا. بعد ما داریم اون کاملا یه سری چنلز تو پروداکت ویژنه، ولی میخوام بگم مثلا ما داریم کاری که میکنیم و اینسنتیو کریئتورام اینه که شما این درست میکنین که کردیبیلیتی برای خود درست کنین برای شغلتون. مثلا اگه کانتنت خوب باشه، مثلا برای چیزای مثلا نشون میده که چه قشنگ شما کریتیویتی میتونین کانتنت درست کنین، میتونین شغل مارکتینگ بگیری، خب یا میتونید شغل مثلا سیلز پوزیشن بگیری یا هر چی به خاطر کار. یعنی ما عملاً چیزی بهش میگیم ما داریم ریسایکل میکنیم مشق‌ها و تکلیف‌های دانشجویی که دانشجو انجام میدن و ما داریم ریسایکلشون میکنیم که ازشون استفاده بشه دوباره، یا توی بعدن برای آدمای دیگه که میخوان یاد بگیرن یا برای خودشون که میخوان جاب پیدا کنن، میتونن از اون استفاده کنن که بتونن مثلا شغلی که میخوان انتخاب کنن. اینا سری ویژنایی که داریم برای فیوچر. بعد کانتنت کریئتوراتون کراود بیسد یا نه تو بعد آدم هایر میکنین خودتون این هاوس میسازین کانتنتاتون؟ نه دیگه، اینا دانشجوان دیگه. بود دانشجو. ببین آره دیگه، ببین ما به استادا میفروشیم، استاد استفاده میکنن، دانشجو مجبورن کانتنت کریئت کنن، جزء اصلا گریدشونه. اوکی نایس. اگه انجام ندارن نمرشون. ولی منظورم اینه که این کانتنت ها ولی بعداً ریوزبل هست برای بقیه آدم‌ها. آره دیگه، بعدشون که میگفتیم، بعدش که دیگه کانتنت یه لایه درست میکنیم که ریوزبل بشه برای بقیه. آره that's a very nice idea. یه مقداری هم فکر میکنم شما بعداً خیلی بتونین AI اونا هم استفاده بکنین، چون اصلا دارین میریم به سمت cognitive behavior و critical thinking و اینا نیاز داره که یه مقداری الان کاری که فقط انسان شاید خیلی توش خوب باشه، ولی یواش یواش داریم میرسیم به اون سمت. آره ما AI driven مثلا ما میگیم AI driven peer evaluation، یعنی سیستمی که من بهت نگفتم ولی اینا که تو می‌خوای سوال بپرسی. تکنولوژی ما این پلتفرممون خب پلتفرم اون چیزی که ما رو خیلی به قول معروف های دیفرنشییت میکنه اینه که ما AI استفاده میکنیم. یعنی که مثلا وقتی دانشجو هم دیگه رو نمره میدن، ما یه سیستمی داریم که ترک میکنه کی هستش که درست نمره میده. همونطور که گفتم ما دانشجو خوبو از طریق ای آی مون دیتکت میکنیم. مثلا این دانشجو خوبه از لحاظ خوب بودن معنی اینه که خوب نمره میده، یعنی خوب درست نمره میده. آره رنکشو میکنیم، از میگیم بهش میگیم کریتیک اسکور. سیاوش اینو برام وقتی بود درست میکردم هاش توضیح میدم. یعنی هر آدم یک کریتیک اسکور داره. مثلا تو یک کریتیک اسکور داری به عنوان کریتیکال تینکینگ مثلا اسکور 5، من ممکنه تو باشم. این از طریق این میاد که چقدر تو اکوراتلی آدمو دیگه رو اوالویت کردی و نظر دادی. اگه نظرات دقیق بوده، درست بوده، نمره دادی درست بوده، کریتیکال تینکینگ خوبه. ساینس هم داره پشتش. حالا من نمیخوام مخالف بشم، ولی یک تئوری خیلی جالبی هم پشت قضیه کلا کریتیکال تینکینگ چی میشه به فارسی؟ اینم خیلی جالبه برام. کریتیکال تینکینگ رو استفاده میکنن تو فارسی، یعنی ما میگن آره، ولی میگن قوه تحلیل. شاید من مثلا قوه تجزیه تحلیل میتونه باشه. شاید بشه تجزیه تحلیلش خوبه، مثلا اینو خیلی استفاده میکنیم توی میتونم نگاه کنم بعداً تو کامنت ها اضافه کنم. ولی کریتیکال تینکینگ تجزیه تحلیل به نظر من بهترین چیزه، چون همه میشناسن. آره اگه تو قوه تجزیه تحلیل خوب باشه کریتیک اسکور بالاتر، و هرچی کریتیک اسکور بالاتر باشه اثرت روی نمره دهی بقیه بیشتره. یعنی مثلا من اگه بگم این کانتنت 2 از 5، تو اگه بگی 5 از 5، چون تو کریتیک اسکور مثلا 5 برابر منه، تو مثلا نمره نهایی 5 برابر نزدیکتر به تو به من. و اسم استارتاپتون هم یه
بازی با کلمات و حرفا هست دیگه، یعنی همون کریتیک ولی با کی. آره این هم هستش دقیقاً. محسن حالا به عنوان یک کسی که یه استارتاپ بزرگ ساختی و بعد الان دوباره این انرژی رو داری که دوباره یه استارتاپ دیگه بزنی، خیلی ها میگم یک بزرگترین و اساساً سوالایی که آدم ها میپرسن اینه که از لحظه داشتن ایده، اینو دارم به عنوان کسی میپرسم که تقریبا فرش هم، حتی ما هم فرشیم، جفتمون تقریبا 2019 اینو با هم شروع کردیم، ولی خب به قول تو یکم راحت تر بود نسبت به قضیه‌های قبلی. ولی اگه بخوایم مثلا برای یه نفری که توی ذهنش ایده داره ولی واقعا هیچ ایده‌ای نداره از کجا شروع بکنه، چطور براش مشخص میکنی که از زمانی که ایده داری تا زمانی که میتونی ایده تو ولید کنی و تیم بسازی و فاندینگ بگیری چه راهی رو باید بری؟ اینکه یک نفر ایده داره به نظر من اول باید از اونجا شروع کنی، چون ایده باید به نظر من یه چیزی باشه که طرف خودش واقعا اعتقاد داشته باشه. یعنی ایده نباشه که مثلا دزدیده باشی. به نظر من کسی که ایده رو میدزدن هیچ وقت اکزیکیوتش نمیکنن درست حسابی. واسه همینه که اصلا NDA امضا کردم خیلی چون اینجوری که آقا من انقدر پیگیر نیستم برام ایده تو رو اجرا کنم. آره اوورریتد شده. مثلا خیلی میترسن میگن من نباید به کسی بگم. اینا میگم آره تو برو خدا رو شکر کن که یه نفر اصلا تو برو خداشو یه نفر حاضر هستن گوش کنه به ایده تو انقدر که وقت برام وقت اکزیکیوتش هم کنه. آره اصلا این نکته خیلی خوبیه که گفتی. کلا عملا هر کسی که به من میگه بهت نمیگم یا بادی NDA بیا ساین بکنم همونجا کل کردیتش برای من دراپ میشه. این ایده البته درک میکنم کسی که دفعه اولشونه میخوام بگم این ترس دارن، نمیخوام بگم حالا دیسکردیتش کنیم کاملا، چون ممکنه چون آشنایی ندارن به بیزینس و اینا نمیدونن چه جوری، برای همینم میگن حالا. ولی آره من میگم خیلی نگران نباشین، هر چی بیشتر اتفاقا اکسپوزش کنین و ایده بگیرین از بقیه که ایده خوبیه بدیه و کریتیک بگیرین و نقد بگیرین، ایدهتون پالیش‌تر میشه. این اول خب میگم این ایده اولین چیزی که ایده مطمئن باشه که ایده چیزی که واقعا بهش اعتقاد داری و ایده درسته، حداقل چند نفر بهت گفتن درست حسابیه. برای من تو هر مورد تو تاپ هات و کریتیک چیزی که خیلی مهم بود این که والیدیت کردن ایده ها از طریق کاستومر بود. یعنی من میگم اولین چیزی که بعد کسی شروع کنه اینه که باید یک سری یه چیزی رو به هم بماله، سری درست کنه، به هم بزنه و بره به یکی نشون بده، بگه آقا اینو مثلا نظر چیه. چون اگه خیلی وقت بذاری تیم بسازی و اینا رو بزنی خیلی احتمالش زیاده که حالا خود میدونه دیگه، هم میدونن آره که مثلا وقتی تو هدر دادی چیزی که فکر می‌کردی. یکی از اشتباهی که خیلی آدمو میکنن، ما هم این اشتباه کردیم تو تاپ هات، اینه که اول اینه که دوستات و فامیلات یا هر کسی که تو رو به هر نحوی غیر از یه آدم غریبه میشناسه کاملا نظرهایی که ازشون میگیره دفعه اول کاملا باید دیسکردیت کنید، چون که اونا هیچ وقت بهت نه نمیگن، چون دوستتن، میخوان موفقیت رو ببینن، حالا یا رفیق صمیمیتن یا مثلا میشناسن از اون طرف یا شنیدن که تو موفقی هستی. یعنی کاملا من وقتی که کریتیک رو شروع کردم من یه چیز کردم، گفتم من میخوام با 12 تا استاد صحبت کنم که حداقل 6 تاشون نباید بدونن من کیم، چون اگه بدونن من کیم ممکنه که بایاس باشن، بگن خب توی چیزی درست کردی احتمالاً چیزی من. و همونم مثلا معرفی نمی‌کردم، چند تاشون میشناختن منو، چاری نبود، ولی میدونستم 6 تاشون نمیدونن. 6 تاشون من 12 تا استاد رفتم چیز کردم، یک MVP ساختیم با سیاوش که خیلی کمک کرد و یادی آخر هفته که ما ویدیوش هم توی یوتیوب داریم، ما توی یک آخر هفته 48 ساعت من بعضی وقت استادش مثلا بعضی من میگه نه محسن مثلا من نمیتونم ایده ما چیز کنم چون پول ندارم، بهش میگم مثلا تو چقدر پول میخوای؟ من میخوام ریس کنم 50,000 تا، یا میگن هزینهش برای ساختش خیلی زیاده. آره. اینم خیلی غلطه. حالا ممکنه یه پروژه اینجوری باشه ولی خیلی کم پیش میاد، خیلی کم پیش میاد. مثلا میگم من سیاوش آخر هفته ما سیاوش خیلی البته سری کار میکنه توی کدینگ، ولی لیترالی ما اومد 2 تا آخر وقتم نداشتی که چون تو ترای بود، بهش گفتم بعد 2 هفته من وقت دیگه آخر هفته تو بدی. اومد خونمون، ما وقت گذاشتیم، عملا توی عرض 2 روز روزی 10 ساعت 20 ساعت MVP رو درست کردیم، هیچ دیگه هم نداشتیم.
من با همون رو گرفتم بردم با 12 تا استاد نشون دادم. برای خودم هم گذاشتم 12 تا، گفتم از 12 تا بعد 8 تاشون به من بگن، نه گفتم از 12 تا بعد 5 تاشون بگن که آره من اینو استفاده میکنم که بسازی. اگه بگن 5 تا من ادامه نمیدم. این برای من قانون بود، یعنی اینو ست کردم برای من گو تو نو گو. عالی. نه خیلی کار درستی هم هست و واقعا به نظر من آخه تو دور زمانه‌ای هم هستیم، خدا رو شکر. قدیم که خیلی سخت‌تر بود، الان خیلی راحت میشه چی از این ور اون ور چسبون به هم. و یکی از دلایلی که من خودم علاقه زیادی به من خودم خیلی آدم ویژوالیم. من واسه همین اصلا اگه بهت گفتم من با 3D استودیو اصلا عاشق 3D استودیو مکس و اینا شدم. من دنبال اینم که بتونم ایده‌ها رو سریع به تصویر بکشم. حالا چه در قالب کد کردن و ساختش توی سافر دیزاین و فیلم‌ها و ایناست، چه در قالب فیلم ساختن، چه در قالب نقاشی کشیدنه، ولی من باید سریعاً بتونم این ایده رو منیفستش کنم. من خودم شخصاً با میتینگ ها و پرزنتیشن هایی که روی مثلا حالا در حد صحبت آقا یا یه ایده داریم، نمیگم مخالفم ها، ولی من نمیتونم درکش بکنم. درسته. کاری که شما کردین به نظر من چیزی که میخوام از سیاوش یاد بگیرم و احتمالاً کار تو هم خیلی زیاد بدون تو همون دکی که ساختیم برای اینوستورها، یعنی کاملا شما ویژن ترایبو نشون دادین. یعنی به نظر من خیلی خوب بود و کار کردم. مثلا شما واقعا والویشن خیلی خوب میگرفتن، همه میگرفتن. پروتوتایپ درست، یعنی عملا با یه چند تا صفحه‌ای بود که فقط کلیک می‌کردیم رفت صفحه، پروتوتایپ کردیم چیزی که می‌خواستیم. ما آخرش رو اولی ساختیم ولی تو حالتی کار نمی‌کرد. درسته. ولی کار درستی کردین. یعنی اون بهترین کاری که به نظر من شما کردین که من باید یاد بگیرم از شما. و من البته چیز شما رو ندارم، دیزاینر مثل تو ندارم که بخواد وقت بذاره کم فاوندر باشه ویژن. چون مثلا من یه دیزاینر دارم که فاوندر نیست، خب من بهش توضیح بدم و اینا کم طول میگیره. ولی خب تو خود فاوندر دیزاینرها ولی خیلی آندرریتدن واقعا به نظر من و خیلی باید بیشتر بهشون ولیو. البته دیزاینر داریم تا دیزاینرها. منم خودم راستش بخوای هنوز به چند تا تک دونه دیزاینر میشناسم که به قول تو همون باشه، یعنی یارو فاوندر باشه که اون مایندست کریتیکال تینکینگ رو بخواد از دید بیزنس نگاه بکنه و حالا اسمشو نمیذارم دیزاینر، و کسی که بتونه اکزیکیوت کنه، ویژوالایز کنه، بتونه برای بقیه توضیح بده ایده چیه. چون اصلا کلا هم گفتن حتی مثل چی میمونه، مثل میمونه که بگی آقا میای بریم سفر، یا بگی ما داریم میریم سفر بیا. یعنی وقتی که هپن شده، ساخته شده، نشون میدی، خیلی قابل درکتر و قابل تصورتر و نشانه جدیت تا زمانی که بگی من این ایده رو دارم، حتی اگر به همون اندازه ایده مهم باشه، ولی تا زمانی که منیفست نشه، به شکلی خودشون نشون نده، نه جدیش میگیرن نه قابل درکه. من اصلا یکی از مشکلایی که حالا دارم، حالا من از اون ور گود افتادم، من پروداکت رو باید کامل بسازم. یعنی مثلا باید تو اسکرین لپتاپ هم ببینمش، بعد باید اسکرول کنم که اسموتنس اسکرولش هم بفهمم، میدونی؟ یعنی باید مثلا انیمیت شدن هاورم باید احساس کنم و اینا رو من افتر تات نمیبینم. اینا رو من اینی که آقا درست کنیم بعدن یه یو ایکس یا یو آی دیزاینر بیاریم اینا رو درست کنیم، این همون ارگانیزم است که داره درست میشه. یعنی همیشه یکی مثالی که خیلی دوست دارم، مکای قدیم، مکبوک پروهای قدیم اگه یاد باشه، درشو که می‌واسی یه چراغ سفید جلوش داشت که این چراغه میتونستی یه چراغ درست کنی چشمک بزنه که این ولی این چراغ انگار داشت انگار این موجود زنده بود، انگار این دیوایس زنده بود، انگار داشت نفس می‌کشید. اصلا من باورم نمیشد که یه همچین فیدین فید اوتی رو و بعد مکس می‌کرد. این نفس کشیدن که نفس می‌کشی یه مکس می‌کنی، بعد دوره اینهیل و اکسل می‌کنی. یکی از به نظر من یکی از دریمام که می‌خوام مثلا استارتاپ می‌خواستم بزنم، می‌دونی چی بود؟ این بود که آرزو من این بود که وقتی کتاب استیو جابز رو خوندم و فهمیدم که استیو جابز میرفت تو اتاق با این دیزاینرش ساعتها، اسمش بود اسم دیزاینر جانی آیف، یا ساعتها سر چیزای دیتیل بحث میکرد. خب سر ساعتها به نظر من واقعا این خیلی پی آف کرد که شما انقدر حساس باشی به اون دیتیل های دیزاین. من وقتی من مثلا دیدم خیلی برام این اصلا اینسپیریشنال بود، وقتی مثلا دیدم که چقدر یه فاوندر به دیتیل مثلا پروداکتش. حالا من الان اتفاقا تو جنگی هم که الان با تیم دارم یعنی مثلا من الان با سیاوش حالا هی میخواد دلیور بکنه، من هی میخوام پاز بکنم بگم اینو باید درستش بکنیم، ولی فکر میکنم
استیو جابز هم شاید یک بار تابانش هم داد، یعنی انقدر این پرفکشنیسم رو به خرج داد و انقدر، و حالا مال اون یه مقداری هنوز تکنولوژی کچاپ نکرده بود که اصلا بخواد اون دیوایسی که اون پاور رو داره رو بخواد ارائه بده. ولی هر کاری شاید زمان خیلی خاصی هم داره. ولی من خودم کسی هم که تو کمپانی خودمون الان نقش کند کردن رو دارم، ولی از ولیو اینو میبینم. به نظر من خوبه. میدونی چیه؟ به نظر من باید بالانس باشه، میدونی؟ یعنی به نظر من این خیلی خوبه که یه نفر باشه، مخصوصا دیزاینر، به خاطر اینکه دیزاینر اون کسی که باید دیزاین کنه. به نظر من دیزاینر مثل توه، یه دیزاینر دارم که اونم اسلو داون میکنه همیشه، ولی به نظر من خوبه چون بالانس میکنه نیچاره. چون اگه هر دو تو میخوان سریع بخوام شیپ کنین همیشه آخرش انقدر اشکال داره که پروداکت خیلی خوب نمیشه. و یه سری تجربه هم شاید باید آدم داشته باشه تا بخواد درک بکنه که معنی این حرف چیه، چون واقعا فرق میکنه. یعنی تو یه زمانی میای میگی که آقا اینا ولیو اضافه نمیکنه، اینا خیلی مهم نیست، ولی واقعا فیدبکی که از کاستومرت میگیری یه چیز دیگه است. چون من اینطوری عمل میکنم. یعنی مثلا من وقتی میخوام برم مثلا یه ساوند سیستم، من یادم یه بار میخواستم تو کانادا اولین بار موقع فیوچر شاپ اینجا بود، واسم یه ساوند سیستم بخرم، یه دستگاه مثلا که فقط اسپیکر داشته باشه. دو تا دستگاه بود، یکی خیلی زشت بود ولی خیلی پاورفول تر بود و یه دونه دیگه بود که از اون کمتر قدرتش بود ولی خیلی خوش دیزاین بود. حالا نه لزوما بخوام بگم فقط مثلا یوزر اینترفیس بهتری داشته، ولی خب مشخص بود که یه کیری اصلا رفته توی اون آبجکت و من اونو انتخاب کردم. و خیلی از آدما یکی از مشکلایی که ما الان توی این دنیای فعلی داریم، دیتا دریون بودن و اینی که باید همه چی KPI داشته باشه، اینه که بعضی چی اینو اصلا دیزاین نتفلیکس یه دونه کسی که نتفلیکس رو دیزاین کردن اینو میاره که یه میگم وقتی که ما میخوایم فیچر ارائه بدیم ما چند تا باکت برمی‌داریم فیچرامونو. یه باکتمون یعنی وقتی میخوایم اسپرینتمون رو پلان کنیم، یه باکت کاستمر ساپورته که باید نشون بدیم که ما شما رو شنیدیم، فیچرهای شما رو داریم دلیور میکنیم. یه سری باکتیه که ما از توی بکلاگمون داشتیم می‌رسیم باید اینا رو انجام بدیم. یه باکت دیگه هم باکت دیلایت. باکت دیلایت رو داشت میگفتش که این کمترین از تو معمولا که تیم‌ها ندارن و اگه شما if you keep failing to delight your users eventually you're going to lose your users. و این یه مقداری مژر کردنش هم سخت. میتونی براش مژر پیدا کنی ولی همون دلیلی که تو این ماشین رو نمیخری اونو میخری، اینو چجوری میخوای ترجمه کنی؟ میدونی آخرش هم میخوای آخرش سر این نبود که اون کولر داشت این کولر نداشت من اونو نخریدم، به دلش نشست. میدونی یه مقداری کوانتیفایبل کردنش یکم سخته. ولی ما انسانا که نامبرز و عدد نیستیم، ما آدمایی هستیم که تشکیل شدیم از لاجیک و ایموشن. و اتفاقا من تو کتابای روانشناسی هم که میخوندم معمولا آخرش با اینکه فکر میکنی خیلی تصمیم منطقیه ولی آخر you made that decision based on emotion. نه for sure نه emotion شک نیست. حالا من نمیدونم تو چقدر بعضی چیزش به نظر من چون انقدر ما ریپیت کردیم توی شرکتمون و مثلا تا بعد دیگه برای من مثلا خیلی ارزش احساس میکنم دیگه obvious شده. مثلا این که میگی فیلینگ، وقتی من تا شروع کردم نمیدونستم چیه، معنیش نمیدونستم چیه که این که میگی، ولی بعد در اثر بقول معرف مومون توی آسیاب سفیر کردن و رفتن و اینا فهمیدم که همون که میگی آخرش باید با ایموشن آدم ها سر کار داری. یعنی هر کار میکن آخرش ایموشنه. آدم ها تصمیمشون اکثر تصمیم آدم ها رو اساس ایموشنشونه. یعنی شما اگه بخواد تأثیر بذاری روی آدم ها باید حتما ایموشنشون فیلینگشون ایموشنشون حتما چون نظر بیاری. به نظر من خیلی خوبه. حالا تو میگی تو تیمتون شما اینجوریه، من میخوام بگم تیمتون اخیر من سیاوش دکمو فرستادم براش که می‌خواستم برسم اینوسترها، یه گیرایی میداد به من، گفتم بابا این گیر، میگفت نه میخوام برای اینوسترها. گفتم پس تو اگه اینجوری هستی، چون من شنیده بودم تو خیلی خیلی دیتیل اورینت، گفتم تو اگه تو شکایت میکنی از سهیل دیگه چی باشه؟ اگه بفرستم برای سهیل چی میگه؟ حالا دیگه ولی سیاوش واقعا عجوبه عجیب غریبیه، چون سیاوش هم به من گیر میده. حالا درسته من خودم ولی مثلا سیاوش فکرم سیاوش پس بهت گیر میده که بس سریع روش چیز کنی. آره ولی نه میخوام بگم سیاوش گیر میده که سریع شیپ کنیم. آره سیاوش گیر میده سریع شیپ کنیم. من نمیخوام اونقدر با اون کارو انجام بدم. یا من آخه من فهمیدم میگه سیاوش هم گیر میده بهت که این چه دیزاینه. نه ولی آره چه سیاوش هم این گیرو میده، ولی من سیاوش رو یه آدمی پیدا کردم که کاملا جایی رو میبینه که من نمیبینم.
و من خیلی کامپلیمنت میبینمش اینو. یعنی خیلی کمتر راجع به بحث اینه که به نظر من اونجوری باشه، به نظر تو. سیاوش هر موقعی مثلا یه چیزی میگه من آها مومنت دارم، یا آها، یعنی اینجوری نیست که مثلا بگم نه فکر نکنم، جایی کاملا مغزش کاملا من فکر می‌کنم راستم سیاوش چپه یا برعکس من چپم سیاوش راسته، ولی و این کامپلیمنشن خیلی جذابه مثلا. باعث میشه که این انجام بشه. ولی خب به قول معروف کار کردن با تیم خب یه مقداری دلیور کردن و حس اکامپلیشمنت و هم بتونن کاراشون رو ببینن که ریالایز شده اینم هست. احساس می‌کنم یواش یواش چند تا، چون ما هم یه مقداری داریم از ورژن 1 میریم ورژن 2، از اسکرچ داریم دوباره ریبیلد می‌کنیم، خب یکم سخته بخوای دوباره اون مته خشخاش گذاشتن رو داشته باشی تا یواش یواش تیمت بیفته جلوتر، بچه‌های انجینیر بیفتن جلوتر و ما بیفتیم 3-4 ماه ما بیفتیم جلوتر. چون من فن اینم که ما باید درست کنیم، پروتوتایپ بکنیم من کاملا احساس می‌کنم تیم دیزاین یک تیمیه که باید کاملا بتونه این هاوس خودش پروداکتش رو دیولپ بکنه، باهاش کار بکنه، ور بره با پروتوتایپش درست بکنه، ایتریت کنه، بعد بده به انجینیر. در صورتی که کالچر و استارتاپ اینطوری که آقا سریع بده دلیور کنم بره جلو مشتری فیدبک بگیر ببین. در صورتی ولی آیفون و اینا اینجوری نمیسازن، آیفون اینجوری سریع بساز بده. مکانیکال آخه اون مکانیکال دیگه. خب آره سافراش هم حتی همینطور میدونی. یعنی چون من معمولا هر وقت این حرفو میزنم خیلی راحت میتونم کریتیسایز بشم، میدونی، به خاطر اینکه آقا نه باید سریع بسازی، ساعت بعد بری سریع دست مشتری، باید سریع فیدبک بگیری. آره ولی خب creative that's why I'm looking at a lot of creative processes. چون creative process ساختنش هم یه راه و روشی داره. ولی مشکل تو چیه با این که مثلا حالا شیپ کنی فاست ولی بعد ایتریت کنی؟ چرا مثلا به خاطر اینکه انقدر پروژه بزرگی خیلی سخته که فعلا برگردی دوباره عقب، میدونی، یه سری چیزا رو که انقدر مثلا برای پروژه ما که انقدر بزرگه و بعد هی تون اپ‌های مختلف بزنیم و هی تون فیچر بزنیم خیلی سخت خواهد شد که میخوام بگی یعنی اینسنتیو نیستش که برگردی درست کنی چیزا فعلا در حال حاضر، نه مگر اینکه اینسنتیوش زمانی بیاد که تیمت بزرگتر بشه که ریسورست هم بره بالاتر. چون عملاً اگه بخوای ابجکتیو فکر کنی یا این بیشتر به دیسیپلین برمیگرده به نظر من، چون که تو فرقی نداره که تو بخوای مثلا 10 روز وقت بذاری که چیز رو پرفکت کنی بعد بری مثلا حالا فیدبک بگیری، یا اینکه 3 روز وقت بذاری شیپش کنی بعد فیدبک گرفتی دوباره 7 روز وقت بذاری چیزش کنی. یعنی پرفکت. اگه اون میگی که 7 روزو نمیذاری، چون من میدونم چی میگی، چون من همیشه بعضی وقت میرم تو دیزاین میتینگ مثلا من چیز کوچیکیه بعد مثلا میگم اینو درست کنیم، بعد مثلا سلز و اینا میگن آقا این خیلی مهم نیست، میگم آره مهم نیست، ولی اگه انجامش ندیم دیگه هیچ وقت انجامش نمیدیم. هیچ وقت انجامش نمیدیم. دو یکم کالچر هم هست، یعنی داری کالچر هم تون هم داری ست میکنی که اینجوری، چون من احساس میکنم دیگه خیلی داره همه چی هم دیگه بیزینسی میشه که بده بریم، میدونی، مثلا یه کرافتمنشیپی باید تو کار باشه دیگه. آره کاری هست داری ازش لذت میبری، ولی کاملا موافقم. قضیه اینه که من لاجیکشو میفهمم، ولی به خاطر نوع کاراکتر و شخصیت و کاری که دارم دراپ کردن این قضیه برای من کار ساده ای نیست که یعنی یه نفر بگی مهم نیست بده بره. من شاید یه کلنجر 4-5 ساعته تو خودم باید داشت، با اینکه لاجیک هم داره، من میگه نه این مهم نیست بده بره، بعدن you get time you gonna iterate. هنوزم همونجوری، یعنی که مثلا هر چی میگذر میشه مثلا به چیز میشه راحت‌تر میشه برای تو که مثلا یکم let go کنی پیشنتر. وقتی میبینم که داره کار انجام میشه و زمان داره. آخه ما قبلا راستش بخوای خیلی پروژه‌مون همه چی اینقدر 3-4 ساله و 2 ساله و 5 ساله بوده، هیچ وقت نداشتیم واقعا اجازه کرافت بکنیم. شاید این ترس از اونجا میاد، میدونی. الان که دیگه میدونی واقعا داری روی پروژه کار میکنی که حالا قرارش زخم بذاری زمان بذاری، یه مقداری الان ریلکسرم. ولی نه که همه پروژه رو 3-4 سال زدی رفت، اینجوریه که اونقدر تایم نداری بخوای برگردی یه چیزی رو هی کرافت کنی. ولی چیزی که شما انجام دادین به نظر من کرافتش، حالا نمیدونم این مربوط به این هست یا نه، ولی دیزاین جدیدتون خیلی بهتر از دیزاین قبلیتونه و به نظر من برای شرکت تو اندازه شما که شما تازه هنوز اومدین به این سریعی شما ریوامپ کردین و یه پروداکت رو از اول چیز کردین. به نظر من به چون ما استفاده میکنیم ترایب دیگه، من مثلا به انجینیر گفتم آقا صبر کنین دست نگه دارین، من میخوام یه چیز ترایب جدید رو چیز کنیم. من گفتم مگه چی شده؟ اینا گفتم آره خیلی فرق داره. گفتم خب حالا یک کم من فیچر این ورانور داره. گفتم نه این یه پروداکت جدیده، یه چیز دیگه است، میدونی. ولی میخوام که مثلا بازم به نظر من شما خیلی خوب سریع هنوزم چیز کردین، با اینکه تو حالا خیلی چیزی فکر میکنی که مثلا
نمیای اینو برنمیگردیم، ولی عملا برمیگردیم. نه عملا برمیگردیم واقعا. میگم یه جنگ داخلیه که خیلی با منطقم نیست. عقلم میگه بده بره ولش کن درستش میکنی ولی اون وقت شب خوابم نمیبره. تو خوش شانسیت اینه که مثلا اگه فاوندر کسی بودن که مثلا غیر سیاوش بودن، مثلا خیلی بیزینس اورینتد بودن، 100% پروداکت اورینتد نبودن، شاید مثلا خوب بود تو حساسیت داشته باشی. ولی سیاوش خودش پروداکت من خوشبخت ترینم. من با داشتن بحسن سیاوش خوشبخت ترین آدم رو کار زمینم. به عنوان یک کسی که توی کار حرفه‌ایش داره یعنی عملاً با این بچه‌ها اتفاقا باعث میشه که یه کاری رو درست بکنی که انقدر دیده بشه که بغیر اصلا بی ارزش کرافتش بکنی. و قبلا انقدر شاید پروژه کوچیک بوده که اصلا نمیارزید کرافتش هم بکنی. حتی نه تیم خیلی خوبی دارین. عالی. خیلی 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 خوشحال شدم محسن. من میدونم با توجه به کاری هم که تو صحبت کردی کریتیک هم حتما به این سمت خواهد رفت و اصلا هدف از این پادکست هم همین به اشتراک گذاشتن تجربیات و بعد اتفاقا شاید کلی بچه‌ها رو پیدا بکنیم هر دومون که توی کانادا هستن، توی مثلا کشور دیگه هستن، دوست دارن به این نسبت به این پروژه علاقه دارن، بخوان جوین بکنن. اگه اجازه بدین وقتی من میذارم اینو روی اینستاگرام و توییتر و اینا تگت بکنم که اگه کسی خواستن باشون کانتکت باید بتونن انجام بدن. آره نه حتما دیگه کار. آره هر چی از دست من بر بیاد، کسی سوال داره چیزی داره منو بپرسه، هستیم دیگه. آدم به یک جایی میرسه که احساس میکنه که میتونه وقت بذاره یکم کمکم کنه کامیونیتی. و موقعی که من توی تاپ بودم مثلا از این چیزا پیش میومد، مثلا آره من مثلا ادوایس میخوام اینا، مثلا من خیلی وقت نداشتم دیگه، ولی الان خوشبختانه مقدار میتونم وقت بذارم برای اینجور چیزا. عالی. خیلی خیلی لذت بردم از صحبت باهات محسن. راحت بدونی که بفهمیم 1.5 ساعت بمونم رفت. عالی. و ایشالا حالا من دوباره دوست دارم که این کرونایی که یکم کمتر شد یواش یواش یکم بچه‌ها رو بیشتر بکنیم، حالا فرمت‌های جدیدم ترای بکنیم. کلاب هاوسم امتحان کن. ببین آره من نمیدونم، من امروز من خیلی وقت یعنی جزء همون کلاب هاوس همون اولش که هایپ گرفته بود و اینا اینوایت شدم توسط سیاوش اتفاقا. و من خیلی آدم ریل تایم نیستم، یعنی اینقدر وقتم اینجوری نیست. مثلا من تلویزیونم ساعت 8:30 اگه یک برنامه بود نگاه نمی‌کردم، من فردا میرفتم روی یوتیوب سر تایم خودم نگاه می‌کردم. یه مقداری با این کانسپتش که حتما برای ریل تایم باشه. آره حتما باید ریل تایم باشه. و آره یکم سر این هستم، ولی خب خیلی بچه‌ها دارم میگم حتما طبق 16 کلاب هاوسشو بزن. حالا شاید یه ترای کردیم دیگه. آره به نظرم میارزه. خیلی خوبش اینه که خیلی هزینه نمیخوای کنی. آره هزینهش یه ایتریتش بزن، به نظر من چی میشه. نه حتما انجامش بدیم. محسن خیلی خیلی ممنون لطف کردی که اومدی. بازم پیش ما بیا و از اینکه با صحبت کردم خیلی لذت بردم. دمت گرم. مرسی. ممنون.